خیلی خوش اومدید بچه ها. دوباره سری بریم تا عقب نیفتادیم برسیم به این بدبختی گیر افتادیم. بریم سریع تا عقب نیفتادیم برسیم به این داستانی که داشتیم. ای خدا، اینم شانس ماه، اینم شانس مایه. اوکی، من بذار ببینم لایو قبلیمون پرایوت کردیم. بچه میریم دیگه، مثل دیشب با یه 5 دقیقه 10 دقیقه تأخیر، ولی میرسیم به ترجیح. الان میرم دوباره بیلیزکان رو باز میکنم. من بذار ببینم لایو قبلیمون پرایوت کردیم. بچه میریم دیگه، مثل بچه الان دوباره سری میریم. فقط بهم بگید که لایو چطوره بچه، لایو درست شده یا نه. بهم بگید لایو درست شده یا نه. بچه لایو درست شده؟ تو چت واسم بنویسید لایو درست شده یا چی. عکس خفن واسم تو چت بنویسید که لایو آیا الان دوباره لگه یا درست شده. آقا بنویسید، سریع بنویسید، من سریع برم بیلیزکان رو بیارم. عکس چت اوکیه. پی من، مرسی از پی من تو تویچ که میگه اوکیه. مرسی داداش که گفتی بهمون. dealing with some different challenges along the way. Variety, replayability, lots of layers to the experience. Now, so you venture back out into the zone, heading off to a different corner of it, and you come across this cave surrounded by mushrooms. It's known in legends as fungal folly. بچه های چت، چرا چت تو یوتیوب من بالا نمیاد؟ تو یوتیوب کسی هست اصلا؟ Whether you're joining us from the comfort of your home, thank you for taking the time to join me for this deeper, closer look. ای بابا چرا من چت یوتیوبمو ندارم؟ اوکی من تازه دارم چت تویچ. سلام آقا. چت یوتیوبم تازه واسم اومد بالا. آقا بریم. ببخشید آقا، ببخشید از همه. مرسی که دوباره اومدید. سلام. As well as a few things that didn't get mentioned at all yesterday. So, beginning, just a little teaser there. آقا دمتون گرم. خب اول از همه در مورد دلوز میخوان صحبت کنم بچه‌ها. دلوز دیروز معرفی کردن، یک اکتیویتی بین 1 تا 5 نفر است توی اوپن ورلد. یه سری فعالیت جدیدی که تازه میخوام معرفی کنن، چیزی که خودشون گفتن جایزهای خیلی خفن مثل مانت و ترانسموگ و اینجور چیزا هم بهمون، اچیومنت و اینجور چیزا هم بهمون میده. میگه که فلکسیبل سایز گروهش، یعنی که شما میتونید این فعالیت تو 1 نفره انجام بدید، 2 نفره انجام بدید یا 5 نفره انجام بدید. رولش هم مهم نیست، میتونید با هیلر انجام بدید، با تانک انجام بدید، با دی پی اس انجام بدید. اصلا مهم نیست رولتون چیه. This is a permanent addition to World of Warcraft going forward and represents kind of a capstone to the outdoor world experience. میگه یک کانتنت جدیدی که کلا دیگه از این بعد تو همه نسخه ورلد اف وارکرافت قرار باشه، یه جورایی برای اند گیم این کانتنت. و سعی ما تو این کانتنت جدید، توی این حالا به قول گفتنی دلوز ها، اینه که فعالیت اوپن ورلد رو بیشتر کنیم. We've had dungeons, we've had raids, we've had organized PvP. میگه ما دانجن داشتیم، رید داشتیم، پی وی پی داشتیم. میگه ما مثلا فعالیتی که داشتیم فعالیت مهم ورلد اف وارکرافت رو داره میگه، مثل پی وی پی، مثل دانجن و رید. میگه اینا فعالیت‌های همه فعالیت‌های ایندورن، یعنی آتدور یا اوپن ورلد نیستن. فعالیت اوپن ورلد مثل ایونت چیزای مختلف داریم، ولی پلیرها خیلی جدی نمیگیرنش. ما اینو میخوایم به صورت یک فعالیت خیلی اند گیم خیلی جدی براتون
بیاریم، یعنی رنک داره مثل دانجن و رید و پی وی پی، و میخوایم یه کاری کنیم که پرو پلیرها، هاردکور پلیرها بیان توی اوپن ورلد فعالیت داشته باشن. به نظر من خیلی جالب داره جالب میشه بچه‌ها. Frankly, we were این like, دلوزا "No, رنکینگ we دارن. want to change that." That's what delves represent in World of Warcraft. So structuring this, really we want to approach it as something that you are going to be engaging in all season long, with variety and flexibility in how you approach it, and the replayability of the content is kind of a mainstay of what it's all about, but also want to build in progression. And I think if you're an outdoor world focused player, a lot of the time it's just about kind of spending your time doing a thing, going to a place, completing an event, but there aren't necessarily goals to work towards. There aren't necessarily reasons to be excited about getting an مثل ورد کوست دیگه، مثل ریپل کشتن. نه داداش خیلی فرق میکنه، میگه رنک داره. ورد کوست چیه؟ item upgrade, because it's going to let you do something you haven't been able to do before. A difficulty progression built into delves is going to enable us میگه دیفیکالتی داره، سختی داره، مهارت میخواد واسه زدن دلوزا. مثلا ورد کوست همینجوری کلت بنوزه بری پایین بزنی. to offer that. اند گیم، کانتنت اند گیم، مثل رید، مثل میتیک پلاس. Now, there's a lot of lessons we've learned over the years from میگه این دلوزا شکل درست شده تورگاسته یا آیلنده یا مثلا اینجور چیزاست. یه سری فعالیت داشتن، مثل تو شادولند ما تورگاست داشتیم و به چیز تو اون مایاست، ولی تو فضای اوپن ورلد و بهینه سازی شده. building کاش یه گیم پلی ازش نشون بدن که قشنگ درک کنیم چیه. whether it was Torghast in Shadowlands, Island Expeditions, scenarios, you can throw in horrific visions in that list. We've learned a lot about how to tune these sorts of experiences, how to design them for flexible scaling groups of different sizes, of different role compositions, about what's fun and what isn't. But we've also learned, based on your feedback, about what not to do in some cases, in terms of میگه این تورگاست رو، این چیزای قبلی که دادیم، حالا مثلا همین مینی گیم های قبلی که داده بودیم خیلی بهمون کمک کرد که بفهمیم شما چی دوست دارید و چی رو دوست ندارید توی حالا این مودهای 4-5 نفره. how we structure it, how we present it. I think a key aspect of saying this is an endgame pillar is that it's an offering in parallel to the others, to dungeons, to raids. If you want to do this, if this is your jam, if this is your type of gameplay, we're there for you, and we want this to be as deep as you want it to be. میگه دقیقا مثل دانجن، مثل رید و پی وی پی، که مثلا کسی که دانجن فقط قفلی دانجن رنک اپ میکنه فقط دانجن میزنه، کسی که فقط مثلا پی وی پی میزنه فقط مثلا میاد پی وی پی میزنه، یعنی کاری به رید و دانجن نداره. ریدش هم همینطوریه. میگه میخوایم یه کانتنتی باشیم که پلیرهای هاردکور خودش رو مثلا پیدا کنه و یه سری مثلا بیان بگن آقا ما تو ورلد اف وارکرفت دلوز پلیریم. اوکی، کاش گیم پلی ازش بهمون نشون بدن. And you just want to focus on that. We're not looking to add another item to the checklist of things you feel you have to do to compete. It's an alternative. Unlike Torghast, which is something that, we did kind of say, everyone has to do this, whether you like it or not, whether you'd rather do something else or not. میگه تورگاست چیزی بود که همه باید انجام میدادن، چون واسه گرفتن آیتم لژندری نیاز بود که تورگاست انجام بدید. ولی این فعالیت دلوز جوریه که مثلا میتیک، مثل دانجن میتیک پلاس، دوست داری انجام بده، دوست نداری میتیک بزنی برو پی وی پی آیتم بگیر، دوست نداری بری پی وی پی آیتم بگیری برو رید آیتم بگیر، دوست نداری بری رید آیتم بگیری برو اوپن ورلد آیتم بگیر. اینم این شکلیه، چیزیه که نیاز نیست شما بزنید ولی رنکینگ جداگونه خاص خودشو داره. That gets back to some of the philosophies that Morgan touched on yesterday and how پیامم میاد، آره پیامت میاد. اگه چتی رو نمیخونم دوباره بفرست. اگه چتی رو نمیخونم دوباره بفرست. you the ability to choose how you want to spend that time each day, each night in Azeroth. خدا کنه گیم پلی ازش چون ببینیم چیه این دلوزا حاجی. In terms of the character of delves and what a specific one will be like, the vibe here is about unraveling mysteries, it's about exploring, it's about feeling like an extension, a seamless extension of the outdoor world دیگه دلوزا یه جورایی مثل پیدا کردن سیکرت، حل کردن سیکرت توی فضای اوپن ورلد. experience. These are not dungeons. Every dungeon میگه ولی دانجن نیست، با دانجن فرق میکنه. is ultimately about killing a series of bosses or میگه تو دانجن شما یه روتیشن خاص داری، یه سری ادا رو میکشی، میری باس آخر رو میکشی و دانجن تموم میشه. یعنی همه، میگه هر دانجنی یعنی مثلا یک مسیری داره واسه خودش مشخص شده است. In the outdoor world,
world, things are a bit different. We can, break some more of the rules. And really at the end of the day دیگه ولی تو این کانتنت جدیدی که ما می‌خوایم ارائه بدیم قوانین شکسته میشه. یعنی مثل دانجن نیستش که شما بگی خب دیگه من مثلا 4 تا باس می‌زنیم دانجن تموم میشه، یا مثلا ریت نیست بگی 10 تا باس می‌زنیم ریت تموم میشه. تو این کانتنت جدید ببینیم چی می‌خواد ارائه بده. میگه بعضی از این دلوا اینجوری که پایان دلو شما میرسید به یک اتاقی پر از ترژر، پر از جایزهای خوب. میگه بعضی از دلوها اون رومی که توش پر ترژر هست و پر جایزهای خوب هست یه باس داره که ازشون محافظت میکنه. میگه بعضی از دلوا اصلا شاید شما توش باس هم نزنید، فقط برید پازل حل کنید. بچه‌ها اگه رنگ داشته باشه، اگه جایزهای خفن داشته باشه، دقیقاً چیزی که داریم میگه، پس بوستش هم میاد. تو اکسپنشن بعدی الان بوستر میتیک پلاس داریم، تو اکسپنشن بعدی بوستر دلوز میاد. Holy fucking shit. When you walk up to, this, as I'll show in a second, a fog door at the entrance to a cave, at the entrance to a structure, you're just going to walk in, no loading screen, and now you're in a delve. You want to make sure this really feels like part of an Oh shit. بچه‌ها میدید چه جوریه؟ لودینگ اسکرین نه، مثلا دیگه وارد دانجن میشی، وارد ریت میشی، یه لودینگ اسکرین داره. میگه دلزا لودینگ اسکرین ندارن. وارد مثلا غار میشی یهو متوجه میشی توی دلوزی. میگه میخوایم یه جوری وایبش یه جوری باشه که شما احساس کنید توی واقعا آت دور دارید این کانتنت رو انجام میدید. So, as well as a narrative progression over the course of a given season, there will be increasing rewards, increasing difficulty, and a change of pace, whether you're in season 1 of War Within, season 2. میگه از سیزن‌های جدید که میاد دیفیکالتی‌هاش بیشتر میشه، مدل‌های مختلف داره، چالش برانگیزه، اونجوری نیست که فکر کنید آسون باشه، مثل چیزی که بچه‌ها گفتن مثلا ورلد کوست یه ورلد کوست نیست که همه بتونن انجام بدن. مثلا دانجن میتیک پلاس یا مثل رید میتیک. The NPC companion that will be accompanying you on your adventures. The season 1 companion, as we mentioned yesterday, is our good friend Brand Bronzebeard. میگه یک بخشی از این دلوز ها یک NPCه که همراه شما هست، کمکتون میکنه که مثلا این سیکرت های دلوز رو هم انجام بدید. و اولین NPC که توی سیزن 1 ما توی اکسپنشن بعدی میبینیم که توی این دلوز ها کمکمون میکنه این برونزه است، این دورفه، اسمش نمیدونم چیه دقیقاً ولی خیلی معروفه. What does this mean? What does a companion mean in practice? Well, it's a few things. One, it's definitely a narrative hook. It gives us a chance to help give context for your adventures. میگه اصلا این NPC ها چیکار میکنن تو این دلوز؟ کارشون چیه وقتی همراهمون؟ یکی از کاراشون اینه که بهمون کمک کنن، بهمون بگن که سیکرتی که قراره حل کنیم چیه، بهمون سرنخ بدن. It's a chance to kind of play with the mechanics and complement your play style. As Brand ventures with you, حتی بهتون کمک میکنن که مکانیک های جدیدی که توی این دلوزا هست رو بزنید همراه با این NPC ها، بستگی به گیم پلی خودتون و اونجوری که هماهنگ میشید با این NPC. خیلی باله. میگه شما اسپکتون رو با اسپک NPC هماهنگ میکنید، مثلا لول های هیل بهش میدید، خودتون مثلا اسپک تانکی برمی‌دارید با هم مثلا میزنید، یا اونو DPS میکنید خودتون رو هیل میکنید. یه چیز توی این مایه ها. یعنی شما باید این NPC رو کاستومایز هم بکنید واسه خودتون وقتی میخواید دلوز بزنید. سلام خیلی خوش اومدید بچه‌ها. لایو و لایک کنید لطفا، ماچ به کلتون. Now, I know this has kind of been very high level. I want to just give a couple of specific examples of kind of a day in the life of someone jumping into delves in War Within. So let's say you are casually journeying across the Isle of Dorn and its pastoral beauty, and you come across this structure with that fog door set into it, and you decide to venture in. So as you venture in, you are, as I mentioned, seamlessly in the delve, and you will find, just huddled inside the entrance, a group of expedition scouts who have come to this place. They've heard reports of great secrets, great treasures, powerful relics stored within, but they've been unable to proceed further because they tell you, and Bran is among them, mind you, they tell you
this place, there's an unnatural, there's a disturbing darkness that has settled over this entire vault. میگه یه همچین حالتی داره، چیزی که تو تصویر داره نشون میده. میگه مثلا این ورودی مثلا یک غاریه، یه چیزیه. میگه اونجا مثلا شما وقتی نزدیک میشید یه سری ام پی سی ها میان بهتون میگن که آقا اینجا یه سری ترژر خوابیده، ولی یه سری مثلا حالا دارکنس، یه سری سیکرت ها هست که از این ترژر رو محافظت میکنه. کاش گیم پلی نشون بدن. Fortunately, they have in their possession a relic that they have brought that is an enchanted candle that can light the way. It has a little light radius around it. If you think back to the Vault's dungeon, if you remember that in Legion, what the basement was like, where it really felt like just like a dark, scary place, but you could have this beacon in the darkness to guide your way. You have one of those. But, they tell you, it has very limited fuel. They dare not proceed on their own because they worry they're just going to get trapped in the darkness and destroyed by the terrors within. But you, of course, being the champion who's come along. اون چیزی که داره میگه خیلی شبیه دانجنه. میگه مثلا این چیزی که داره نشون میده شبیه دانجنه. You're up to the task. So you take that candle with its light radius that will begin to shrink progressively as your limited fuel burns, and you take some steps into the delve. Now, who do you find in here? Well, as it happens, you run across fellows like this guy. More jacked than your average kobold. میگه برای مثال یه همچین چیزی رو توی دلوزا پیدا میکنید. بله همونطور که میگید مثلا یه کوبالد ماینره. There's a lot of kobolds in here. And as you know, as any World of Warcraft player knows, where you find kobolds, you're going to find candles. میگه وقتی که کوبالدا رو پیدا میکنید پس به همراه کوبالدا کندل ها رو هم پیدا میکنید. میدونید که یه سری شمع گذاشتن و دماغ گذاشتن، ولی بیشتر منظورشون ترژر و اون گنجی که این کوبالد ماینرها قایم میکنن. And this guy's going to put up a fight, but it being World of Warcraft and all, you're going to take his candle. And you're going to take the candles of his allies and his brethren. میگه قطعا باید یه فایتی باش داشته باشید، ولی طبق داستان ورلد اف وارکرفت شما کسی هستی که کندل و اون جایزه رو ازش میگیرید. That will help fuel this magic light that you have, help keep the light burning so that you can traverse the entire delve. کاش گیم پلی نشون بدن. تصویر و توضیح خیلی نمیتونه بفهمونه چیه قضیه. At the end, you make your way into the vault room that Bran is able to open once you bring him there, and you find this mod. بچا نها کنید، این مثلا پایان دلوزه. میبینید وارد یه اتاق پر از ترژر شده. یه حالت مثلا سیکرت تور داره. میری یه سیکرتی انجام میدی، یه باسی میزنی، نمیدونم یه پازلی رو حل میکنی، تهش میرسی به همچین جایی. و طبق گفته خودشون سخته، یعنی آسون نیست، درجه سختی داره، رنکینگ داره. بگید دیگه، بگو زودتر نگفتی صدا کمه. مرسی که گفتی سعید داوودی. آقا ببخشید که من چت رو نخوندم. مرسی که گفتی. But you'll find a couple of extra large resplendent chests in this room. Those may require special keys to open. Now those keys you would obtain from doing kind of outdoor content, weekly quests. They're a bit more limited in how you can get them, but also allow us to offer and pay. میگه تو وارد این اتاق ترژر روم که میشین، سری ترژرهای، سری جایزه هست که قفله. کلیدش شما باید از قبل داشته باشید. حالا کلیدش با ویکلی کوست میگیرید، نمیدونم با کارهای دیگه که تو اوپن ورلد میکنید این کلیدا رو به دست میارید. The best rewards. They're on par with some other end game content to make sure it's not, infinitely grindable or anything like that. But it's an extension of your outdoor world loop. میگه این کلیدا رو هم اتفاقا خیلی زیاد نمیتونید لوت کنید، کم بهتون میده کلا بازی. Now, let's say you come back to the same delve on another day. You might find that there isn't a magical darkness settled over the place. Instead, there are earthen locked in battle with kobolds, and you can help turn the tide of that fight as you work. میگه اگه شما یک دلو دوبار بزنید تفرق میکنه، همیشه مثل هم نیست. میگه فردا همون روز میای همون دلو بزنی، ولی میبینی که چقدر متفاوت شده، اصلا مکانیکش تغییر کرده. Dealing with some different challenges along the way. Variety, replayability, lots of layers to the experience. Now, so you venture back out into the zone, heading off to a different corner of it, and you come across this cave surrounded by mushrooms. یه دلو دیگه داره توضیح میده، یک غاری که به توسط ماشروم ها، قارچ ها احاطه شده. It's known in legends as fungal folly. اسمش فانگل فانیه. Now, maybe not being the wisest adventurer, that sounds like a great place to enter. So you take a few steps میگه forward. شاید خیلی هوشمندانه نباشه که بخوایم وارد یه غاری زیر زمین بشیم. In here,
you might find an environment where, whether it's due to unusual ores or whatever in the walls, میگه شاید یه محیطی رو پیدا کنید پر از سنگ‌های قیمتی و چیزایی که رو دیواره. the rules of gravity are a bit topsy-turvy, and you'll find mushrooms scattered around the cave that you کلی قارچ تو غار use as پیدا basically می‌کنید. jump pads to help navigate the environment, to skip over enemies you want to avoid, to reach یه سری جامپ پد هست که ازشون باید بپرید، اسیر جاها رو اسکیپ کنید، از مثلا یک مسیر صعب عبوری گذر high کنید. up ledges that you couldn't otherwise get to. پازل مانند You're دیگه starting و to get the idea, حلش like, کنید. this is more the world as toy vibe that we try to play with when we're creating میگه میخوایم خود ورد، خود جهان مثل یک توی باشه، مثل یه اسباب بازی باشه که شما توش میرید بازی میکنید. outdoor events, outdoor spaces. These are not mechanics you'd necessarily find in a dungeon, but I think the team really میگه یک مکانیکی نیستش که تو دانجن داشته باشید که بخواید حفظش کنید. is unshackled, is freed to explore a much wider array of gameplay. When we're میگه شما به عنوان یک تیم تو این دلوا میتونید خیلی گیم پلی گسترده تر و خلاقانه تری داشته باشید. building delves. So let's talk a bit more about the loot. So actually, before we talk about the loot, sorry, these are the 12 delves that we Salam, currently salam. have planned, scattered throughout the 4 zones, each themed around the ecologies, each themed around the اوکی، settings. دلوزا بچه اینجا هست. خب 4 تا مپه، هر مپ تقریبا 3 یا 4 تا دلو داره. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 تا دلو مختلفه. تازه تو سیزن 1 اکسپنشن بعدی، تو سیزن 1 وارویتین، و هر کدوم از این دلو های سیکرت خاص دارن و سیکرتاشون تغییر میکنه هر روز. چقدر وقت گذاشتم واسه طراحی اینا. Now, some of the attentive among you may be saying, wait a minute, Morgan's slide said there were 13 delves yesterday. He might be right, but there also might be میگه ولی ما دیروز گفتیم که 13 تا از اوناست، چرا امروز داریم 12 تا رو معرفی میکنیم؟ والا نمیدونم a چرا. delve that you have to explore a bit more to discover. میگه بعد خودتون دیسکاور کنید، خودتون کشف کنید که 13 چیه. So yeah, loot. Part of being a seasonal pillar means going to the Great Vault every week and اوکی، میگه حالا که ما میخوایم جزوی از کانتنت های اند گیمیمون کنیم، بعد جزوی از چی باشه؟ گریت والت باشه. خب بچه گریت والت رو میبینید که یه قسمتش ورده، کامپلیت 1 دلو، کامپلیت 4 دلو، کامپلیت 9 فید. هولی شیت، لوت گریت والتتون تاثیر میذاره چد. بعد این پی وی پی چرا نداره؟ این گریت والت چرا لوت پی وی پی نداره؟ What the fuck؟ چرا این گریت والت لوت پی وی پی نداره؟ به جای لوت پی وی پی لوت دلوز اضافه شده. getting to share in that disappointment that you're raiding. فعلا نمیشه به غیر از have also had فعلا نمیشه به غیر از گیم تایم محصول دیگه ای رو تبدیل به کد کرد. فعلا این، حالا ببینیم چی میشه. a pleasure to enjoy. Just want to make sure you don't feel left out. تغییرات خوبه واسه So, کسایی که you're بات welcome. میزنن دیگه نمیتونن کارو کنن. چرا رفتی به کسایی که بات میزنن داره؟ واسه که بات میزنن میره تو مپ قدیمی باتشون. So yeah, so you'll note this isn't a delves row, this is a world row. And really that is enshrining these 3 PvE pillars: raids, dungeons, world. You'll be able to unlock some of these slots doing select outdoor world activities, as well as, of course, delves with better rewards from higher difficulty delves. Our thinking in terms of the rewards here دیفیکالتی دلوام بچه تغییر میکنه، is all subject to مثل میتیک پلاس. من فقط موندم چرا تو این تصویری که داریم میبینیم لوت پی وی پی نیست. tuning, is that this should reach to, let's say, end boss heroic raid, mythic 10 to 15 type range, accessible just via solo. میگه لوتشون به حدی خوب هست که در حد لوت میتیک پلاس هست، در حد لوت رید میتیک هست. یعنی لوت خیلی خوب میده. دقیقاً همون جوری که بچه گفتم، یه جوری ساختنش که مثلا اون کسی که فقط میخواد، یکی میگه من فقط دلو میزنم، آیتماشم از تو دلو جمع میکنه. مثلا الان که مثلا یکی هست میگه من فقط پی وی پی میزنم، آیتمم از تو پی وی پی جمع میکنم، یا یکی فقط دانجن میزنه. اینم همین شکلیه. پی وی پی ریموو شده. پی وی پی چی ریموو شده حاجی؟ یعنی چی پی وی پی ریموو شده؟ یعنی آیتم پی وی پی از گریت والت ریموو شده؟ آروین اشمام. And now I'm sure this is, I know this is the delve section, but I'm sure there's folks looking at this and being like, wait a minute, what about the PvP row? دقیقاً حرفی که داریم میزنیم همینه. Wait a minute, where is the fucking PvP? PvP خوب است.
Don't worry, we got you. We are removing the PvP row from the vault. We're PvP رو از تو والت گریت والت حذف کردن چت. پشمام. doing that based largely on feedback that we've heard that randomness and PvP gearing maybe are not the best combination. I know it took a few years to get that message through to us. So the way this is going to work is instead you're going to get a whole lot more conquest. You're going to gear up at the same rate overall, but you will have complete control over your gearing path, just spending your conquest on the items that you want. With easier catch up if you come in late in the میگه بچه‌ای که پی وی پی بازی میکنن بازم یه سیستم دیگه براشون گذاشتیم که با کانکوست برن آیتم پی وی پی هایی که میخوان رو بگیرن نسبت به رنکی که دارن. یعنی اینجوری نیست که کسی که پی وی پی بازی میکنه دیگه آیتم پی وی پی نتونه بگیره. ولی ما این تو فکرمون بود که آیتم های پی وی پی رو بغل آیتم های پی وی ای نذاریم. کسی که داره آیتم پی وی ای جمع میکنه آیتم پی وی پی به دردش نمیخوره. و کسی که داره آیتم پی وی پی جمع میکنه آیتم پی وی ای به دردش نمیخوره. واسه همین کلا جدا کردیم سیستم لوتشو. هنوز همون سیستم لوتی که مثلا شما بتونید برید آیتم پی وی پی خوب جمع کنید هست، فقط یه خورده تغییر کرده. با کانکوست میتونید برید بگیرید. Also, if you're someone who PvPs a lot and you raid, you don't have the awkward choice of that raid trinket versus the PvP item that's going to help your arena partners. So میگه کسی که گریت والت رو کامپلیت میکرد مثلا ریدو میزد و میتیک پلاس رو میزد واسه آیتمایی که به درد هیروش بخوره. مثلا نمیاد پی وی پی رم بزنه. خب یه ترینکت پی وی پی براش دراپ میکرد مثلا بچه دردش میخورد کسی که داشت دانجن و رید میزد. اوکی تا حدی منطقیه. توی از این سیستم لوت خارجش کردن بردنش توی سیستم لوت دیگه. دست بزنیم براش. hopefully just good news for everyone. خبر خوبی Now, برای aside همه. from, just power, also you get silly hats. What the fuck؟ Nothing چه more to say ترانسموگایی؟ here. These just میگه ترانسموگای احمقانه هم میگیرید دیگه چیزی بیشتر واسه توضیح دادن نیست فقط ببینید دیگه بچه‌ها. Okay, that's nice. I like just it. a few examples of the array of cosmetic rewards that will be exclusive to delves, reflecting the varied ecologies and environments you're going to be facing. So, silly hats, World of Warcraft. Less silly, just as let's say Mythic Plus players have amounts that they can earn over the course of a given season. This customizable flying mount will be exclusively available through thorough completion of the delve experience. میگه این مانت خفن و کسایی که دلو بزنن میگیرن. دیدید میتیک پلاس مانت خاص خودشو داره، پی وی پی مانت خاص خودشو داره، دلو هم مانت خاص خودش. چه مانت خفنی هم هست چی؟ The customizability of it, this will be customizable the same way you can customize your current dragon riding drakes at the rostrum. میگه هم ابیلیتیاش میتونه کاستومایز بشه هم قیافش. هم قیافش رو کاستوم میکنید هم ابیلیتیایی که داره مثل دراگون رایدینگ. چجوری ابیلیتی دارید؟ پشما مانت دلو هم قیافش کاستوم میشه هم ابیلیتیاش. هولی شیت چت. پشمای من پشمای چت. ماشاءالله بیلیزارد. Yeah, it's pretty cool. I love our artists. Okay. واربندز. Up next. Warbands. آقا واربندزی که بهمون توضیح دادن دیگه یه سیستمیه که شما با کاراکترهای آلتتون میتونی رپوتیشن و چیزای مختلف بین کاراکترهای آلتت جابجا کنی. ببین دقیقاً چیه. واربندز هم جالب بود دیدش نشون میدادن. I feel like I could probably just save 10 minutes this panel by just saying account wide everything. چقدر باحاله and AG click through the ساب. next slides. But it kind of that. So I don't know if you guys know this, but turns out y'all play a lot of alts. میگه شما همتون کاراکتر آلت زیادی دارید. هر کی ورلد اف وارکرفت پلیر قدیم باشه کاراکتر آلت زیاد داره. But the average WoW player today plays multiple characters. میگه اکثر پلیرهای ورلد اف وارکرافتی که بالاخره یه تایمی رو بازی میکنن ورلد اف وارکرافت حتما یکی دو تا کاراکتر آلت میسازن. درسته دقیقاً. 2/3 of players who have a level 70 have multiple level 70s. Half of players have 3 or more. Most people are playing میگه نصف بیشتر پلیرها بیشتر از 3 تا کاراکتر دارن. characters a week. And that's not something the game, it's no secret, has always done the best job of supporting. Now, part of that is because World of Warcraft 20 years ago
was built with very different assumptions. And I both mean design-wise, but actually engineering-wise as well. The infrastructure and the architecture that was built. میگه ورلد اف وارکرفت 20 سال پیش خیلی با الان فرق داره. Back then it took hundreds of hours to level a single character. میگه قبلا صدها ساعت طول می‌کشید یه هیرو لول اپ کنید. Alt seriously was far from the norm. میگه کسی که کاراکتر آلت زیاد داشته مثلا داشت قبلا واقعا خارج از نرمال بود. But we've kind of inherited, we're still working with, we have been working with those foundations to this day. And so when we get requests for them, when we talk about alt friendliness, we try to do it. میگه الان تغییر کرده زمان دیگه. الان خیلی تون شما کاراکتر آلت میتونید بیاید بالا. واسه همین ما سیستم واربند آوردیم که بیشتر آلت فرندلی باشه. But we're often working against, we're swimming upstream, given the underpinnings of a system that were never designed for this. And that's why you get some frankly pretty clunky solutions like, well, if you want to transfer this currency to your alt, go to a vendor and spend some to buy a different box that contains account-bound currency that you can then mail to yourself, log out, log back in, take the box out of your mailbox and open it. داره میگه آقا سیستم کارنسی ها که دیگه 100% همتون باش روبرو هستید. مثلا یه کارنسی به بازی اضافه میشد، پچ بعدی اینطوری بود که خب با این کارنسیت میری از یه وندور یه بگی رو میخری، اون بگه که حاوی خود همون کارنسیه رو با میل باکس میفرسته واسه کاراکتر آلتت میره از تو میل باکس درش میاره یوزش میکنه. میگه به جای اینکه این همه کارو پیچیده کنیم یه سیستم جدید گذاشتیم که شما هر چی کارنسی هر چی رپوتیشن داری با یه کلیک بتونی بین کاراکتر آلتت جابجا کنی. That's very nice. On your alt. Congratulations, you have moved 300 supplies. Elegant design, ladies and gentlemen. What if we didn't have to do that? So at its core, warbands is, what if we just rebuilt those foundations? اوکی میگه ما دیدیم که واقعا کار احمقانه ایه که یکی بره از وندور یه آیتمی رو بخره، بعد میل باکس کنه، بعد لوگات کنه، بره بونه که کاراکترش میگه خب ما دیدیم ساده‌تر کردیم سیستمو دیگه. Both, you know, for the things we want to offer today and the things we'll be able to in the future, so we're not fighting against the nature of the system, but instead it complements what we want to do. Now the focus here is really making it convenient, removing barriers, removing awkwardness in playing alts. We don't want to actively necessarily. یه کاری کردیم که بازی کردن با کاراکتر به آلت راحت تر باشه. فوق العاده است این ایده ها. آره واقعا. If they do it. One thing the system is not going to be is something that awards you power or makes your main more effective because you have done things on other characters or anything along those lines. میگه خیلی وقتا شما با یه کاراکتر آلت بازی نمی‌کنید چون که یه کاری رو باید باش انجام میدادید انجام ندادید، یا با یه کاراکتری بازی می‌کنید که دوست ندارید باش بازی کنید چون قبلا مثلا باش یه رپوتیشن چیزی گرفتید. ما می‌خوایم یه کاری کنیم که دیگه با هر کاراکتری حال کردید برید بازی کنید. واربند بانک. بچه واربند در واقع یک بانکیه. یک بانکی بین کاراکتر آلتتون و این میتونه روی انتقال آیتم و گلد و اینا هم تاثیر بذاره، حتی شاید رو نحوه فروش گلد بتونه تاثیر بذاره. Account-wide bank. Thankfully, hopefully you should never again have to mail something to yourself. میگه دیگه نیاز نیست چیزی رو برای اون که کاراکترتون میل باکس کنید، فقط کافی از واربند بانک استفاده کنید. ایول خیلی کمک میکنه واسه فارم مولتی کاراکتر. خیلی این خفره واسه بچه‌ای که وای فارم ترانسموگ چه انقلابی توش شده بچه. انقلاب بزرگی تو فارم ترانسموگه. هولی شیت. شاید یه سریاتون الان بگید آجی 14 چه کسخل شده، چرا داره کسشر میگه. اونایی که فارم ترانسموگ میکنن به صورت حرفه‌ای با چندین کاراکتر آلت میدونم من چی میگم. یک تایم خیلی زیادی رو بچه‌ها که فارم ترانسموگ میکنن حرفه‌ای میدونم من چی میگم. یک تایم خیلی زیادی رو شما صرف این میکنی آیتمو میل کنی به کاراکتر بانکر، با کاراکتر بانکر بری بذاری تو اکشن هاوس، بری تو کاراکتر بانکر چک کنی آیتمو تو اکشن هاوس ریست کنی. یه تایم خیلی زیادی این وسط با میل کردن آیتم اینور اونور هدر میره. میدونی چقدر تایم صرف جویی میشه؟ اونایی که فارم ترانسموگ میکنن حاجی این بهشتشونه. Also might notice, and so this is giant, lots of storage, extra tabs that can be purchased on the right-hand side, so multiple tabs of these. You can organize them as you want. The very observant, the eagle-eyed, will notice a little checkbox mentioning reagents. If you deposit reagents here, you can craft from the account-wide storage on any of your characters. اوکی میگه متریالو میریزی اینجا، میری با یه کاراکتر دیگه کرافت میکنی با متریالی که اینجاست. دقیقاً حاجی سیستم فارمینگ یه متحول میشه، یک تحول بزرگ توش اتفاق میفته.
ماشاءالله بیلیزار. Next up, maybe a little new thing. Something that you might put in this account-wide storage are the ability we will now have to create war-bound items that are war-bound until equipped. You might get an item that you can't sell in the auction. Holy shit! واربند! آیتم واربند! گاچا! چی دارم میگم؟ به جای اینکه یه آیتمی سول باند باشه، آیتم واربانده. یعنی شما میری با کاراکتر مینت ریدو میزنی، آیتم دراپ میشه وسط، اون آیتم واربانده. یعنی چی؟ یعنی آیتم رو میفرسته واسه کاراکتر آلتت، راحت ازش استفاده میکنه. پشمای من، پشمای چت واقعا فراتر از گیلد داداش. آیتم سول باند رو میتونی بفرستی واسه کاراکتر آلتت. اسم آیتم سول باند میشه وارباند. وارباند آنتیل اکویپت یعنی چی؟ یعنی تو میری رید یه آیتم واسه دراپ میکنه، آیتم خیلی خفنه، ولی رو همون کاراکترت بهترشو داری. آیتمی که از رید هم دراپ میشه خب سول بانده، کاریش هم نمیتونی بکنی، تهش دیسینچنت یا وندوره. ولی الان اون آیتم اگه به درد کاراکتر آلتت بخوره میفرستی واسه کاراکتر آلتت. ماشاءالله بیلیزارد. یعنی چی اگه وارباند دراپ شه؟ اونو که میدونم خب همشون وارباند نمیشن. هنوز که چیزی در موردش نگفته، ببین دقیقا منظورش چیه. These items would drop as bonus personal loot from doing a variety of content. They would drop at a slightly lower item level than what that content would normally give you. Again, we want to make sure the right way to play is not. میگه آیتم‌های وارباند آیتم لولشون از چیزی که باید باشه یه خورده کمتره، چون شما میتونید بفرستید کاراکتر آلتتون. به هر حال چیز خفنیه، حتی اگه همه آیتم وارباند نباشن خیلی کمک میکنه واسه آیتم لول گرفتن کاراکتر آلت. خیلی کمک میکنه. To gear up your main faster, but just easy potential hand-me-downs, ways of getting an alt caught up, maybe even an excuse to level an alt. آره دیگه اکانت باند شده به قول تو MHH. Haven't had a chance to get up yet. So just an extra layer آپدیت خیلی بزرگیه. Making it easier than ever to progress, to accomplish your goals on multiple characters. All right, now quick rundown of some of the other integrations we have planned. Transmog. Transmog has always been, it's been for a long time an account-wide collection. میگه یک چیز دیگه که تو واربند ما میبینیم ترانسموگ هاست. ترانسموگ از خیلی وقت پیش بوده که کلا اکانت باند بوده، شما میتونستید استفاده کنید. اوکی بچه‌ها، سیستم ترانسموگ کسایی که خیلی دنبالش بودن میدونن چجوری بود. مثلا شما میگم با یک درویدی که لدر پوشه میرفتی یک رید قدیمی میزدی و یک آیتم پلیت برات دراپ میکرد. خب اون آیتم پلیت چون به هیروی درویدت نمیخورد نمیتونستی از ترانسموگش استفاده کنی. سول باند هم بود، باید وندورش میکردی یا نهایتا دیسینچنتش میکردی. الان اگه یه آیتم ترانسموگ برات دراپ شه که به درد همون هیروت نخوره، میتونی با سیستم واربند بفرستی واسه کاراکتر آلتت. That's nice. Self-explanatory. کی میگه همین الانش هم تقریبا همین شکلی هست. سیستم آیتم گرفتن خیلی راحته آروین. سیستم آیتم لول گرفتن خیلی راحته. همین الانش هم همین جوریه. کلا ریتیل این شکلیه. تو آیتم راحت میتونی بگیری، روش‌های گرفتن آیتم خیلی زیاده، ولی آیتمت شت میشه. 3 ماه بعد پچ جدید میاد، سیزن جدید میاد، دوباره باید بری آیتم بگیری. کلا ریتیل سیستمش همینه. Hopefully you don't need to feel like you need to refarm the same stuff on as many different armor types anymore. Reputations, again, fairly straightforward. In War Within. Reputation که دیگه واقعا خیلی خفنه. من کلی کاراکتر آلت دارم، مثلا 10% رپوتیشن این داره، 20% رپوتیشن اون یکی داره، 30% رپوتیشن اون یکی داره. هیچ کدومشون رپوتیشنشون فول نیست. میتونی همه رپوتیشنا رو بریزی توی یه کاراکتر فول کنی. Reputations and renowns will work account-wide. We want to make this as retroactive as possible. That will take some work over time. We're probably going to start with Dragonflight renowns as a focus and a priority and work our way backwards. But going forward, we want progress earned on reputations to not really matter which character you're doing it on. At the end of the day, it's the same content, the same experience. If you've gained access to some perk or some recipe, having to re-earn it, خیلی رپوتیشن تو مخ بود، نکتشون خیلی خوب بود. واقعا رپوتیشن جمع کردم واسه من خیلی رو مخ بود. فلایت پس
Here's a really light example, a simple one. Just Flight flight paths. paths. As you explore the world, you learn فلایت flight پس هم مثل اینکه آجی شیر میشه. اون حالا فلایت پس هایی که دیسکاور کردی تو دراگون فلایت و نسخه ریتیل خیلی مهم نیستیم واقعا فلایت پس. paths. You discover flight paths. Is it terribly compelling to have to go back to a spot that you've already been to in multiple characters just to learn a flight path for the 4th time? No. If you have a flight path network unlocked, you have that unlocked across your warband going forward. And here's an example of something new, just delves. An example of how having this as a foundation آره شاید رو بوست تاثیر بذاره to آروین. inherently work at an account-wide level, just kind of as part of their DNA. As you are advancing Bran as a companion, as you are empowering him, as you're customizing him, again, logging on. بچه‌ها توی دلوز که داشت تازه توضیح میداد گفتم یه NPC همراهتونه، اون NPC رو کاستوم میکنید، آپگرید میکنید اون NPC رو، خب بهش ابیلیتی اضافه میکنید که کمکتون کنه تو دلوا و اون NPC رو که شما آپگرید میکنید با هر کاراکتر آلت دیگه بیاد اون NPC واسه شما آپگرید شده میاد. بخواید دلوز بزنید یا حالا اون کاستومایزیشنایی که واسه دلوز داره و شما باید آپگریدش کنید، لول اپش کنید، واسه همه کاراکتراتون لول اپ میشه. دلوز چون هنوز نیومده و درک سالمی ازش نداریم نمیدونیم چیه، ولی اینکه اکانت وایده به نظرم خوبه. To a different character and going back to having a weaker brand that doesn't offer the tools that you've grown accustomed to, that's more frustrating than fun to re-earn those things. Let's make that progression inherently warband level, inherently account-wide. And achievements. We've had account-wide achievements for a long time. No secret, they have the little blue bar over them indicating that they function at an account-wide level. achievement ها از خیلی وقتی که خیلیاشون اکانت واید paradigm and change the vast majority of our achievements to be account-wide, to have that actually be the new default. So if you do part of this PvP or crafting or other achievement on one character, part of it on another, your warband can earn the achievement. Once your warband earns it. اوکی. بچه‌ها یه اتفاق خیلی خوب که افتاده، شما وقتی یه اچیومنت مثلا میگرفتید کلا اچیومنت رو کل اکانتتون میافتاد، خب ولی پروسه گرفتن اون اچیومنت رو شما با یه کاراکتر باید میرفتید. مثلا میگم نصف کوست لاین رو با این کاراکترت زدی، نصف دیگه کوست لاین رو با یه کاراکتر دیگه‌ت میری میزنی، اچیومنت کامپلیت میشه. قبلا اینطوری نبود. قبلا مثلا کل اون اچیومنت رو با یه کاراکتر بعد میرفتی میگرفتی از 0 تا 100. الان 0 تا 50 شو با کاراکتر ایت میری میزنی، 50 تا 100 شو با کاراکتر بیت میری میزنی که واسط راحت تره. نایس. خیلی از اچیومنتاتون خود به خود کامپلیت میشه این سیستم فعال شه. Oh yeah, and then this. این چیه؟ همه کاراکترهای آلتتون رو یه جا میاره واسهتون. چقدر باحال بغل دست هم نشستن دارن بغل کمپ آبجو میزنن یا چای میزنن. مرسی بابت دونیت داداشم. مرسی بابت دونیت. بذار من سایت ریمیت هم باز دیدم کی دونیت کرد. ولی خیلی خفن سیستم جدید بچه‌ها. این که آلت فرندلیش کردن خوبه، چون کاراکتر آلت مخصوصا پلیرهای قدیمی زیاد دارن. آقا هر اکسپنشنی میاد حداقل 4 5 تا حداقل میسازه آدم هیرو دیگه. الان خود من نزدیک 30 40 تا هیرو دارم. خیلی‌ها 60 تا هیروشون پره. مرسی از دسنوت عزیز بابت 50000 تومان دونیت داداش. ماچ به کلت یا شاجون داداش، تو واقعا منو شرمنده کردی. هر روز خدا میاد ما رو دونیت میکنه 50 تومان 100 تومان. مرسی داداش، ماچ به کلت. مرسی بابت اولین استریم و بابت اولین دونیت و بیشترین دونیت استریم امشب. ماچ به کلت، دوستت دارم. خیلی مردی به مولا. یا شارد دسنوت یه دونه است داداش، دوتا بودی هیئت میت میزدیم. ماچ به کلت. مرسی بابت فاکینگ 50000 تومان دونیتد. Kind of signal this shift up front. There's no like mechanical functionality here, but just in terms of presentation, what you'll see when you log into World of Warcraft with multiple characters is a selection of your favorite characters huddled around. یه بار جواب دادم سام فرهادی. در حال حاضر یه بار جواب دادم، دوباره دارم جواب میدم عزیزم. ماچ به کلت. هر کسی دیگه هم که این سوالو داره در موردش ویدیو هم میذارم به زودی. در حال حاضر فقط گیم تایم رو شما میتونی گیفت کنی یا کد کنی. بقیه محصولات رو نمیشه گیفت کرد یا کد کرد. معلومم نیست که این موقته یا بعداً قرار تغییر کنه. فعلا شرایط اینه. چیزی بیشتری هم در موردش نمیدونیم. A campfire or another setting, you'll still have your full list accessible,
but we want to make it clear that like you, the player, have this cast of characters that if you want to dress them all up in consistent transmogs, go wild. One thing you might note دیگه here. می‌خواستیم یه جایی داشته باشیم که شما چقدر باحال حاجی نگاه کنید قبل اینترورد قبل از اینکه وارد مثلا میخواید کاراکترتون رو انتخاب کنید اینترورد شید تو کاراکتر سلکشن تو کاراکتراتون اینجوری نشون میده که مثلا ستاشون رو با هم تنظیم کنید یا خیلی چیزای دیگه بعد اچیومنت ها و تویا و چیزایی که گرفتید اون پشت نشون میده بچه‌ها چقدر باحال. If you're very eagle-eyed, also by the way, if you're very eagle-eyed, don't read too much into things like the evoker wearing leather. It's internal mock-ups. We're not changing anything crazy there. Sorry. But you will note that the evoker is level 13. That's going to be a thing that's possible because they'll start at level 10. But میگه ایووکری که تو دارید میبینید لولش 13 همچین چیزی امکان پذیر نیست. این فقط یک مدله که طراحی شده، واقعی نیست. راست میگه. ایووکر لول 13 expansion by the way going forward. One thing you might notice is there isn't really much here about realm selection. Warbands are a realm agnostic, faction agnostic feature. You will just see all your characters here. If they're on different servers, we'll make it clear that they're on different servers. میگه حتی اگه اصلا واربند یه صفحه‌ای که همه کاراکتراتون تو هر رلمی باشن یه جا نشون میده. خارج از رلم، خارج از فکشنشون. من دوباره بهت گفتم دیگه سام فرهادی. They're just all here. خیلی خفنه. با ایده باحالیه. Hero talents. تالنت هیرو. تالنت سگانه داریم اکسپنشن بعدی. At their core, this is a chance for us as we continue to evolve and advance our class system to explore some deeper class fantasies, to look at deeper class fantasy. آقا کلاس ها خیلی پیچیده تر شدن و خیلی کاستومایزیشن تر شدن. دیشب دیدیم تو لایو استریم دیشب مثلا وریور دیگه 3 مدل وریور نیست. 9 مدل وریوره. فیوری مثلا اینکارنت یا فیوری مثلا نمیدونم دمیج میبینیم جلوتر. Iconic archetypes like the Farseer or the Dark Ranger or the Mountain King or others often inspired by major heroes in the Warcraft universe, other times by fantasies that we've heard are really resonant with players and focus the continued expansion of our classes in that space. Now, Morgan said this yesterday, just to restate, this is a completely flexible system. It's as flexible as your current talents and specs. Nothing like covenants or anything like that. Anytime you could change your talents today. یه خیلی فلکسیبل چیزی به چیزی شما پایبند نیستی مثل سیستم کاوننت تو شادولند. هر موقع بخوای میتونی تغییر بدی. چیزی نیست که مثلا بگی خب آقا من مثلا وریور فلانم فلان آیتمو دارم پس این تالنت رو نمیتونم بگیرم. خیلی فلکسیبله. You can change your hero spec. You can swap around your hero talents. ماچ به کلت سام فرهادی. خبری از کلاسیک نمیدونم. گفتم ورلد آف وارکرفت نگفتن ریتیل یا کلاسیک. فعلا که ریتیل. سلام خیلی خوش اومدی. When we started planning for War Within, we knew all right, we're going to raise the level cap by 10. 10 new levels means 10 new talent points. The kind of default مکس لول 10 تا بیشتر میشه از 70 میشه 80 و 10 تا تالنت پوینت هم اضافه میشه. هر لول یه تالنت پوینت. And just add a couple more rows to each of them, add new points to spend. But we've been down that path before. We know exactly where that leads 15 years ago. There's a tremendous amount, there's an insane amount of like multiplicative combinatorial complexity from adding those additional options. And it also destroys some carefully constructed choices that are really successful that we've just built up in Dragonflight today, where you can't quite have all of these things and need to, pick one or the other. Suddenly when you can get یه خیلی با دقت و حساب کتاب شده ما این سیستم تالنت جدید رو اضافه کردیم که سیستم تالنت قبلی به هم نخوره، بالانس به هم نخوره، نمیدونم تالنت پوینت هایی که قبلا روشون کار کردیم از بین نره. All of them it can lead towards homogeneity as well. میگه همشون با هم خیلی خوب میتونن کار کنن. حاجی به بوست آسیب نمیزنه؟ چی به بوست آسیب نمیزنه؟ So the way it's generally going to look is a third talent tree. Again, as mentioned yesterday, at the center. الان نمیتونم توضیح بدم. صبر کن توضیحات تمام شه آخرش دوباره خلاصه میگم. You have hero talents. You'll note so there are 10 nodes. There's an initial node that you get as a starter. این تالنت جدیدی دیگه که تالنت سگانه میشه. این وسط میاد 10 تا تالنت جدید که تو 10 تا لول میگیرید. Top that you'll get initially when you unlock the system at 71. And then لول 71 که میشید این باز میشه سیستم تالنت. On the way to 80.
At level تا لول 80, 80 که همه‌شو میتونید بگیرید. you will have this fully unlocked, similar to Legion artifacts, let's say. So وقتی لول تو مکس میشه کامل باز کل تالنتاشو میگیرید، مثل آرتیفکت لیژن که وقتی فول میشه کل آرتیفکت لیژن رو you don't میگیرید. have to agonize over, where you're placing any choice along the way. Now, the choices that you will make are ولی خب اگه حتی کاملا فولش کنید چند تا از تالنتاش انتخابیه، بین مثلا باید انتخاب کنید بین چند تا. which hero spec do you want active, and also there will be choice nodes within the trees, just as the class trees and the spec trees currently have, which you can toggle, adding quite a few permutations. یه سری از بخشاش انتخابیه دیگه، کاستومایزیشنه. یه سری بخشا رو که همه میگیرن، یه سری بخشاش باید انتخاب کنید. System as a whole. بستگی به If you سبک پلی want, as خودتون. a kind of simpler collapsed view, once you've hit max level, you can just condense it down to only show the choice nodes for easy swapping back and forth to customize your spec for whatever activity you're setting out to do. Now, I want to take a little bit of time to quickly walk through a couple of trees to give a sense of the sorts of things you might find in here. Again, all of this is subject to change, all subject to iteration and the extensive feedback we know we're going to get. I'm going to use druids a lot as an example here. I'm going to focus on the case of a balanced druid. Part of بعد بچه‌ها این پارت سوم، این فاکینگ پارت سوم تالنت پوینت خودش باز داره چند تا بخش مختلف داره. مثلا دروید هیلر باید کیپر آف دی گروو رو بگیره، دروید بالانس باید الونز چوز رو بگیره، الونز چوزن رو بگیره. باز این پارت سوم تالنت پوینت خودش چند تا پارته، خودش چند تا اسپکه. Part of why the team starts with druids is because y'all are complicated. We figure there's 4 specs. میگه کلا دروید میخواید بازی کنید، اول چیزی که به ذهنتون میرسه که چقدر پیچیده است، فرمای مختلف، لول‌های مختلف. میگه و ما حالا این هم بهش اضافه کردیم دیگه، ولی کلا دروید فنا حال میکنن، پیچیده ترشه بیشتر حال میکنن. 3 roles. We figure let's try من some که of the خودم hardest دروید فنا. cases first. When proving out a design, it's nothing دروید against. یعنی آچار فرانسه، چی نیست چی نداره، هر لولی بگی یه جاش داره. The mages, warlocks, paladins, etc. But there's a reason why you probably tend to see more druid examples than other classes, because we figure if we can make it work for druids, the rest will be okay. دیگه ما سعی کردیم مثالمون رو دروید بزنیم چون دروید پیچیده ترین کلاسه دیگه، بقیه کلاسا که دیگه چیزی نیستن در مقابلش. The 2 options available to a balanced druid are this Keeper of the Grove tree and Elun's Chosen. Keeper of the Grove is available to balance and restoration. Elun's Chosen is available to balance and guardian. The former focuses on calling the forest to your aid on summon treants and augmenting their abilities and what using that cooldown means for your gameplay. Elun's Chosen focuses on augmenting your lunar abilities, many of the arcane damage. دقیقاً دیگه میگه کیپر آف دی گروو رو بگیرید، هیلر بیشتر، الونز چوزن رو بگیرید بیشتر دی پی اس. میگه امشب راجبش حرف میزنن، چی رو میگن راجبش حرف میزنن؟ خدا داره نیو پلیر ها برسه. خب نیو پلیر مجبور نیست بره دروید بازی کنه سطح حرفه‌ای، هانتر بازی کنه. Thematically what this tree is about and makes pushing that button, having the treants out, more important to you in every regard. Some of the nodes in these trees are just going to be simple, straightforward passives. Not everything is going to double and triple down on the same treant ability. Some will, like this, regardless of what spec you are, make your treants add additional damage. Oh, by the way, if anyone's worried, wait a minute, but what about the auto better druid? Pulling down, don't want توضیحات خیلی تخصصیش بچه‌ها می‌ذارم به جلو که ما که حالا تا یک سال آینده نمی‌خوایم دروید هیلر بازی کنیم، اینا رو بدونیم که چی بشه. in Europe from that. Now, pivoting to Elun's Chosen, again, this is آده در مورد قسمت بالانسش توضیح میده، الونز چوزنش لولاش چیکار میکنه. this in real میگم بچه‌ها چون حالا قرار نیست ما اینو پلی بدیم، دونستانش خیلی شاید بهمون کمک نکنه، واسه همین ways اسکیپ to make میکنم. it well. Rotation as well. Pulling down on Magby that is further reinforcing these core already been augmented. شاید رو هم شاید رو Leave this slide up for a while. These are our current plans for all 39 of the hero specs. So خب اسپکت های هیرو هست بچه‌ها. دس نایت، رایدر آف د آپولیس، هولی شت بچه‌ها این سیستم تالنت جدیده، به غیر از تالنت و اسپک های قبلی، به غیر از اسپک هایی که قبلا داشتیم این اسپک ها هم اضافه میشه. یعنی مثلا دروید الونز چوزن داریم، دیمن هانتر فل اسکرت داریم،
نمیدونم هانتر سنتینال داریم، هانتر دارک رنجر داریم، به غیر از قبلی‌ها. یعنی هانتر مارکسمن سنتینال، هانتر مارکسمن پک لیدر، هانتر مارکسمن دارک رنجر. هر کلاس 9 تا اسپک میشه. هر کلاس تبدیل به 9 تا اسپک میشه. واقعا پشمای من پشمای چت. Holy shit. از یه نظر خوبه چون کاستومایزیشن خیلی زیاد میشه، خیلی کار مختلف میتونی بکنی با کلاست. از این نظر گیج کننده میشه. دیگه میخوایم در مورد کامیونیتی فیدبک بشنویم اول، شاید تغییرش بدیم. 100% تغییرات بزرگ روی این سیستم هست چون خیلی بازی تاثیر میذاره. فرض کنید پریست هیلر اوراکل دارید یا پریست شادوی اوراکل هم دارید. What the fuck? A lot of these, if there's something the community is really excited about. I want to like triple super underscore, the example talents I just gave are work in progress, very subject to change. Probably no part of the game is more prone to iteration, and for no part of the game is the community input more essential than class design, spec design. من گفتم شاید بگن، ما چه میدونیم چی میخوام بگن. اگه من میدونستم تو بیلیزکان دقیقاً چی قراره بگن سام فرادی که دیگه برگزار نمیکردیم بیلیزکان. گفتم شاید بگن. From the start, so that we have the entire alpha and beta window to iterate on them, to replace the things that aren't working, to dial them all in to where everyone's going to be excited about what they're getting and more within. It's a long road ahead. We can't wait to share that journey with you and really just collaborate. اوکی، سیستم تالنت‌های جدید باید واقعا بیاد تستش کنید. تئوری نمیشه فهمید چیه داستانش. Other future. First off, پلیبل ریس جدید، ارسن الاید ریس، دورفای خازالبار، الاید ریس جدیدی که میتونیم بریم بسازیم. و نکته جالبش اینجاست، اول که اومد من اینطوری بودم خب حاجی ما که دورف معمولی داریم، دارک آیرن دورف هم داریم، اینا خیلی شبیه دارک آیرن دورفن. من خیلی اون اولش هیجان زده نبودم، خب همون دیگه دارک آیرن دورف دیگه. ولی دورف هورد، دقت کنید، دورف هورد، اینا تفاوتشون با دورفای دیگه اینه که هورد هم میتونید بسازید. These are going to be earned just by playing through the War Within campaign fully. There's no یه کمپین اکسپنشن وار ویتین رو بزنید اینو براتون باز میشه. to grind here, nothing else beyond that. It's you are میگه خیلی سخت نیست چون که کلا کمپین میخواید بزنید اینم باز میکنید. You are meeting the Earthen as, it's a first contact in essence. You're going to learn about the nature of their problems, the nature of their culture. You're going to work with them to overcome those problems, win their trust. And at the end of that journey, it will make sense. It will be a natural next step for them to lend you their aid and join you as either Horde or Alliance. So yes, Horde Dwarves. Horde Dwarves. We haven't yet finalized what their racial abilities are going to be, but the available classes... دورفا بریزن تو اوگریمار. What the fuck? 10 out of the 13 available classes. چه کلاسایی میشه باهاش ساخت؟ دسنایت، هانتر، میج، مونک، پالادین، پریست، روک، شامان، وارلاک، وریور. همه کلاسا هست دیگه، فقط دیمن هانتر نیست و چی؟ Everything but Druid, Demon Hunter and Evoker. دروید و دیمن هانتر و ایووکر نیست فقط. Now on the right side here you see a concept of the heritage armor. You'll be able هرتج آرمورش خیلی شبیه هرتج آرمور دارک آیرن دورفه، فقط رنگش قرمزه. to earn from leveling your Earthen to max level. Right, dynamic flight. دراگون رایدینگ بچه‌ها. دراگون رایدینگ کلا اضافه میشه به همه سیستم فلاینگ کل ورلد اف وارکرفت. اگه اشتباه نکنم. So it was obvious very early on in Dragonflight. نه در مورد سیستم گولد و گیم تایم چیزی نگفتم. In beta that we could never go back to how it used to be. Honestly, we hoped that would be the outcome. We hoped the feedback would be, this is so awesome. We just want this to be how flying works forever. But we immediately began, making plans for what that would mean because, it's the only way to go.
And so, dragon riding is going to become the default, no longer just dragons, but dynamic flight دقیقاً هم که now گفتم in بچه War دراگون Within رایدینگ and به beyond. کل ورلد اف وارکرافت We اضافه want to make میشه sure. به بقیه مانتا Oh, دراگون weird. رایدینگ اضافه میشه I meant to have two mounts here, but I only see ashes on the right. But anyway, مانتایی که دیگه میشه چه اینفیزیبل، مانت key لیشکینگ، اون point being, فونیکس، we want to فارم expand this to the broader مانت array of فارلند، mounts that you have آرمای available. خیلی The only قدیمی شما میتونید downside باش of دراگون dragon رایدینگ riding کنید. as it exists today آره تو کل مپ is that دراگون you رایدینگ don't دارید. have much reason to use so many of the mounts that are your favorites visually, aesthetically, that you've earned and done so much میگه to یک چیزی که ما تو collect. دراگون فلایت باش برخورد کردیم این بود که خب خیلی‌ها از این ایراد میگرفتن که آقا اوکی این دراگونا خیلی خفنن، دراگون رایدینگ هم خیلی باله، ولی من مثلا یه مانتی دارم که قدیمیه، من بیشتر دوستش دارم، دوست دارم با این مانتم بازی کنم، ولی چون سرعتش پایینه مجبورم دراگون رو استفاده کنم. و میگه خب سعی کردیم این مشکل رو با این حل کنیم دیگه، هر مانت خفنی که دارید و باش دراگون رایدینگ کنید. You want to make sure that as much of your collection is viable as possible. So not every single flying mount is going to be able to support dynamic flight. There's some animation logistics to work with there, but as many as we can. It's a 3-digit number. We want a very wide array of mounts being able to just fly the way you've always, enjoyed with your dragons. بچه‌ها در مورد گیم تایم اینکه چرا نمیشه اکسپنشن رو گیفت کرد یا میره رو گیم پس یا نه، اگه امشب هم صحبت نکنن من حالا با اطلاعاتی که کلا داریم و یه جمع‌بندی میکنم فردا یا پس فردا احتمال در موردش یه ویدیو میذارم. و کانال دنبال داشته باشید. احتمالش هم داره تو کانال دومم بذارم، احتمال خیلی زیاد. پس کانال دوم حتما سابسکرایب You کنید. can fly today, you'll be able to dynamically fly or dragon ride. In fact, not just in the War Within, a little sneak peek, I think in our upcoming 10.2.5 update, you'll be able to dragon ride in Eastern Kingdoms, Kalimdor, Northrend, Outland. میگه نه اصلا تو وارویتینو بی خیال، همین الان تو دراگون فلایت تو سیزن بعدی، سیزن که داره میاد، تو آپدیت های بعدیش تو کل مپ های دراگون فلایت دراگون رایدینگ باز میشه، تو کل مپ های ورلد اف وارکرافت، یعنی ازروس، شادولند، اوتلند. اوکی You name it. فلای فرم دراگون رایدینگ میشه. ببین توجه نکردی مولتی باکس دراگون رایدینگ با دراید فرم دروید پشمو. We also understand there are some folks for accessibility reasons. آخرش دوباره توضیح میدم. Maybe you just like being able to بذار ببینیم AFK چی and میگن. making آخرش it خلاصه there. دوباره همه چی رو That, میگن. dragon riding isn't your favorite. We don't want to take anything away. We want to let all these mounts that can currently do the old school flying mode toggle between dragon riding or let's call it TBC flying. Up to you, whatever you prefer. یه خود انتخاب میتونی انتخاب کنی که مانتت فلای معمولی قدیمی باشه که اسلو بود ولی یه جا وای میستاد، یا میتونی انتخاب کنی که حالت دراگون رایدینگ پرواز کنی. خوبه دیگه، اون فلایت قدیمی هم یه سری جاها به درد میخوره. یه سری جاها تو میخوای هیرو تو آسمون یه جا وایسه، با دراگون رایدینگ نمیشه. And again, to be clear, dynamic flight will be available from the very start when you go to Castlegar on the Isle of Dorne, just as it was دیگه فلاینگ معمولی از همون روزای اول تو اکسپنشن بازه. in Dragon Flight. Old school TBC flying, اینو دوست داشتم. باجی. چرا باید فلای از همون روز اول تو اکسپنشن باز باشه؟ من با این مخالفم. آجی یک اباحتی داشت قبلا فلای گرفتن. اکسپنشن های قبلی آجی فلای گرفتن یه اباحتی داشت. الان همون روز اول بفرم و پرواز کن تو مپ. به نظر من باعث میشه که مپ قشنگ دیده نشه. وقتی مثلا اون سیزن اول شما نمیتونی همه تو مپ پیادن، مجبورن پیاده برن کل مپ رو بگردن ببینن چه چیز جدید اومده. ولی وقتی بهشون فلای میدی دیگه اسکیپه. سوار فلای میشه، اسکیپ میکنه، استفو میره کوست میزنه برمیگرده. و به نظر من این بده که از روز اول فلای اضافه کردن. نظر شما چیه چت؟ Pathfinder style will not be available right away, but it will be unlocked shortly after reaching max level with no reputation grind requirements. Just play به محض اینکه لولتون 80 شه فلاینگ باز میشه. the campaign, explore the continents, then you can fly that way as well. The existing dragon riding glyph system in the Dragon Isles, we want to pivot that to a bit more of something that's evergreen. Some of those unlocked traits may change to only work within the Dragon Isles. Others that are more essential to just the experience feeling good, like
vigor increases, regenerates, the active abilities are just going to be things that you will inherently get as you earn dynamic flight and level up naturally. We don't want down the line players to feel like they have to go back to an old expansion and fly around and collect a bunch of glyphs just to be able to explore the new expansion. این هم اشتباهه به نظرم. میگه گلایفایی که شما دراگون رایدینگتون جمع میکنید که خیلی کسشیره، یه اعدان هندی نوت همه میریزن در عرض 10 دقیقه میرن جمع میکنن، کاری نداره. یه گلایفا هم ما کاری نمیکنه که مثلا کسی که دراگون فلایت رو نزده بخواد برگرده دراگون فلایت گلایف جمع کنه، گلایفا رو بهش میدیم. خب این اشتباهه به نظر من. باید پلیر رو برگردن تو مپای قدیمی نمیره. خب با این کاری میکنه دیگه یارو وقتی اکسپنشن جدید اومد دیگه هیچ کی تو والداراکن نباشه. مثل اوریبوس الان برید توش نسبت به 1-2 سال گذشته اصلا پلیر توش نیست. دقیقاً شادومن 9 ما پیاده بودیم کل مپو جویدیم موجی. When War Within comes out, instead of BFA, Dragonflight will be the new leveling experience that you merge into as a new player after you leave Exile's Reach. And so you're going to get dragon riding very early in that experience. میگه وار ویتین که میاد کمپین لول اپ به جای بی اف ای میافته رو دراگون فلایت. اگه الان هیرو لول اپ کرده باشید بزنید که خودش واسهتون کمپین رو انتخاب کنه، بعد از اینکه لول 10 میشید شما رو وارد کوست لاین بی اف ای میکنه. میگه به جای بی اف ای دراگون فلایت رو بهش جایگزین میکنیم که همون روزهای اول دراگون رایدینگ رو بگیرن. As you just level up, gain player levels, you will improve your flight ability and get all the vigor perks and everything else that everyone has come to expect, and that's just going to be how the game works as a baseline. This is what flight is now. مشخص بود از روز اولی که دراگون رایدینگ رو آوردن و فیدبک خیلی مثبتی که کامیتی نسبت بهش داشت، مشخص بود که قراره دراگون رایدینگ رو کل ورلد اف وارکرفت گسترش بده. این کارشون ستودنیه، ولی اینکه راحتش کردن من دوست ندارم. اکسپنشن جدید رو نمیشه کد کرد، تبدیل به کد نمیشه، گیفت میشه یه جوری کرد. مپ جدید تو رینگینگ دیپس واسه پی وی پی جدید بتلگراند 10 به 10. Inspired by Silver Shard Mines with a few twists. The Ringing Deeps are a place that's full of natural resources that's very sort of thing that the Horn Alliance will be likely to skirmish over. I'm going to show you a very rough early kind of like top-down mock-up of the layout here. The idea is بچه‌ها بتلگراند جدید واسه بچه‌ای که پی وی پی بازی میکنن، یک مپ بتلگراند جدیده. می‌بینید که تیم هورد استارتش این نارنجی است، الاینس استارتش این سبز است. اینجا شروع میکنید میرید تقریبا مثل بتلگراندهای قبلی تورا همدیگر رو میزنید و هر کسی که حالا اون ان پی سی که ریل باسی که مال فکشن مقابل است زودتر بزنه خب برنده میشه دیگه. قوانینش همون قوانین قدیمی، مپ جدید واسه پی وی پی. با حالا تو غار بچه‌ها این چی که میبینید بچه‌ها چیه؟ ریل این چیزایی که باش تو معدن جابجا میکنن. باحاله. push their own minecarts to collect resources while also fighting over a pivotal central control point that's going to change the outcome and the momentum of the match. واسه اینکه پلیر جدید میخوان جذب کنن همه چی اسکیپ میشه. این بیش از حد اسکیپ هم باعث میشه اصلا یارو نفهمه بازی چیه. We don't really artify them. We keep them really rough, which is why I don't have any good images to show just yet because it really is. یه نکته که در مورد فلاینگ هست دیدیم در مورد صحبت میکنیم، تو شادولند قیمت هربوماین خیلی زیاد بود. حداقل سیزن اول، چون هیچ کی پرنده نداشت، همه پای پیاده هربوماین میکردن. تو دراگون فلایت روز اول قیمت هربوماین مثل پشکل داشت میریخت، هم به خاطر یکی شدن اکشن هوس، هم به خاطر اینکه همه با دراگون با سرعت 120 داشتن مثلا هربوماین میکردن. من دوست ندارم حتی اگه چیز سیستم خوبی باشه که همه میتونن راحت فلای کنن روز اول، من خوشم نمیاد از این. من دوست دارم خودم به شخصه 3 ماه 4 ماه پیاده تو مپ بچرخم، مپو یاد بگیرم بعد فلاینگ باشه. ریوارد هم حتما داره دیگه میلاد. من پی وی پی پلیر نیستم که دقیق بدونم، فقط میدونم که بتلگراند جدیده دیگه. 10 به 10 هم هست. میگه این مپ رو شاید 8 به 8 هم بتونید بازی کنید.
Otherwise, we have a few ongoing interface updates that we're continuing to work on. خان فرهادی داداش، مگه من یه بار جواب تو رو ندادم عزیز من؟ داداش گلم، مگه من یه بار جواب تو رو 2 بار جواب تو دادم؟ در حال حاضر فقط گیم تایم رو شما میتونید گیفت کنید یا کد کنید. بقیه محصولات رو نمیشه گیفت کرد یا کد کرد و ما نمیدونیم که در آینده قراره چه اتفاقی بیفته. فعلا اینه داستان. میخوای یه 4-5 بار دیگه سوالو بپرس داداش. In Dragonflight, we overhauled the HUD, the action bars, the unit frames, the baseline UI experience. We made it clear at the time that that was just the beginning. This is something we want to continue chipping away at, updating different pieces of the UI to be more streamlined. بچه‌ها میخواد آپدیت یو آی بازی رو بگه. دراگون فلایت که یو آی بازی خیلی متحول شد دیگه، فکر نکنم چیز کار خاصی بتونم با یو آی بکنم. So just a couple of examples here. So the spellbook, we are looking to modernize, update. آجی خیلی خوب شده. اسپل بوکه بچه‌ها. اسپل بوک دیدید چقدر هی بعد ورق می‌زدی، الان اسپل بوک رو یه جوری کردن خیلی راحت تو کل لول رو توی صفحه ببینی. یس خوبه. آپدیت یو آی اسپل بوک رو دوست دارم. Make use of more than like a 1024 by 768 monitor resolution. Ideally, you're not going to have to flip through multiple pages to find some ability that's not on your action bars. Also, we're combining this with our talent screen. If you look at the tabs at the bottom, you have spec, talents, and spells all in one place. So it's kind of a one-stop shop for all the things that you have available, rather than having 2 separate windows that you need to move between. در مورد ورکا و پرفشنال هنوز چیزی نگفتن نه. Some light updates here. I think improving the overall aesthetic of the quest log, the quest window. کوست لاگ و کوست ویندوز تغییر کرده. من که تغییر خاصی نمیبینم. تو کوست لاگ شما تغییر خاصی میبینید؟ This is harder to show off just in a single screenshot, but we are adding a bunch of filters to allow you to hide and show different objectives, to see more quests available at once. یه سری تغییرات مثبت دادیم که خیلی نمیشه دقیق نشونش داد چون خیلی ریزه، شما شاید متوجهش نشید، واقعا من متوجهش نشدم، ولی میگه سری تغییرات دادیم که راحت‌تر بتونید کوئستا رو ترک کنید. کوئستایی که فقط می‌خواید رو بهتون نشون بده، کوئستای الکی اسپم رو بهتون نشون نده رو نقشه. We also have a full pass in progress on our quest iconography to make it easier to differentiate between daily and weekly آره quests آیکوناش and تغییر remove کرده. our آره. reliance on just shades of color as much as we do, which really it is a color blindness issue for the range of quest bangs where the only difference is what color it is. And again, this is just a couple of examples of برادران گل من، ما الان وسط بیلیزکانیم، بذار این تموم شه، بعدش اونا چیزی نمیدونم، چیزی که میدونستم گفتم به خدا در مورد گیفت کرده نکن. در حال حاضر شما فقط گیم تایم رو میتونید تبدیل به کد کنید، بقیه محصولات رو نمیتونید تبدیل به کد کنید. حالا ببینیم تو آینده چی میشه. در همین حد میدونم من. یکی دیگه یه بار دیگه بپرسه. This is a project that will never be done. We're just going to continue improving and updating different aspects of the UI as we go. Yes. So this one basically speaks for itself. I've mentioned earlier, your apply and requite freely, regardless of realm. That is a cross-realm construct. Increasingly, so many of the activities that players engage in socially span multiple realms. You have a raid group, you have a Mythic Plus group that you run with, group that you PvP with, but you can't be in the same guild together. Not any longer. That's a thing that will change when War Within comes out. Apply, recruit. Server shouldn't matter when it comes to joining a guild, when it comes to being in a guild, when it comes میگه وقتی که شما جوین رلم ها یا فکشن های مختلف هستید یه سری محدودیت ها دارید. برای مثال جوین گیلد نمیتونید بشید با هم دیگه، یه سری چیزا توی این مایه ها. میگه میخوایم این محدودیت ها رو کمتر کنیم. همین الانش هم محدودیت خاصی نیست. accessing the perks of being in a guild. And people may be wondering, wait a minute, what does that mean if now guilds are cross-realm? What about Mythic raiding? If your guild is cross-realm and your guild wants to raid Mythic, you should be able to do that day one. So خب بچه‌ها محدودیتش مثل که واقعا تغییر کرده. از روز اول شما میتونید با رلم های دیگه رید میتیک بزنید. الان هم میشه بین رلم رید میتیک زد،
ولی بعد مثلا 2-3 هفته که همه ریدا زدن و نمیدونم ورد فرست رو گرفتن، الان حتی قبل از اینکه کسی ورد فرست رو بگیره از روز اول میتونید بین رلم و فکر کنم بین فکشن برید رید میتیک بزنید. دارن کاری میکنن که رلم و فکشن خیلی مهم نباشه، هر کی از هر فکشنی بیاد بازی کنه. The Hall of Fame will still exist, just kind of as a memorial of accomplishment. دقیقاً بیوی فارم روز اول عجب چیزی گفتی آجی، باعث میشه از روز اول گروهای فارم بیوی تشکیل شه. شولی شت. And really just philosophically, this is another step towards one of our goals of just tearing down barriers, making the game as social as possible, making it as easy as possible. دیگه هدفمون اینه که تا میتونیم گیم رو راحت کنیم، دیگه معنی نداشته باشه شما رلم و فکشن رو براتون محدودیت نباشه، بتونید سوشیال کانتکت داشته باشید، با اجتماع با پلیرهای توی بازی بتونید بیشتر ارتباط داشته باشید. اینش خوبه. I know there's still a bunch of questions, a bunch more information to share. Can't wait خب بچه‌ها این داشتمون داره میره، نفر بعدی مثل اینکه میخواد بیاد. I'd like to invite everybody, if you have questions, if you're here at BlizzCon, go to the Dark Moon Fair in Hall D. You can drop off questions there. If you're just go if you're داره میگه کسایی که همین الان توی جشن هستن، این داداشایی که اینجا نشستن رو صندلی رو، میگه کاش ما جای اینا بودیم. میگه اگه سوالی دارید پاشید برید سالن بغلی، تو سالن دارک مون سوالاتونو بذارید توی جعبه، ما هم بعداً سوالا رو آتیش میزنیم. بعدش هم ما سوالا رو آتیش میزنیم. classic subreddits or our official forums and either ask your questions there or upvote others. This coming week when we get back to the office. میگه اگه خونه هم هستید میتونید سوالاتون رو بپرسید. باید برید توی آفیشیال فروم بلیزارد تو قسمت وو جنرال، وو کلاسیک جنرال، یا توی ردیت r/وو یا r/وو کلاسیک، اونجا سوالاتون رو بپرسید. یعنی آنلاین نمیتونید برید سوالاتون رو بپرسید، ولی سوالا رو کسی جواب نمیده بچه‌ها. یعنی این بیلیزکان قسمت پرسش و پاسخ ندارن. بیلیزکان قبلی قسمتی بود که می اومدن اونایی که اونجا بودن لایو ازشون سوال میپرسیدن یا جواب میدادن. این قسمت رو حذف کردن، به جاش اینو آوردن که سوالای خیلی حساس رو کلا نپرسن. Review the top questions and record streams for both classic and for War Within, addressing the top اونجا. questions وای to دلم try to get میخواد as بریم much اونجا، نمیشه information ولی. out there as possible. So ماچ به کلت سام فرادی. اوکی. میگه همه سوالاتون رو بپرسید، هفته دیگه توی یک استریم جواب سوالاتون رو میدیم. بچه‌ها این استریم هفته دیگه شون حتی از بیلیزکان مهمتره، چون سوالای خیلی مهم که الان تو ذهن شما هست، میگید چرا گیفت نمیشه کرد، چرا نمیدونم گیم پس چی شد، این سوالایی که بهشون جواب ندادن تو بیلیزکان مطمئنا ملت ازشون میپرسن. هفته دیگه توی استریم قراره بهشون جواب بدن. هفته دیگه هم هر موقع تاریخ دقیقش مشخص شه براتون اعلام میکنن. حتما ما استریم داریم و این استریم هفته دیگر هم پوشش میدیم، پس حواستون باشه. کانال دوممو بچه‌ها ساب کنید، احتمال داره از هفته دیگه کلا استریممو ببرم رو کانال دوم. So much for joining us. We are so excited to begin this journey together with you. Can't wait for the War Within. Enjoy the rest of BlizzCon. Enjoy the rest of the weekend. I love you all. تمام شد. فکر کنم تمام شد بچه‌ها. آره دیگه ملت هم دارن پا میشن برن. آجی این گروه کیپاپ چیه تو اوورواچ؟ اوورواچ اومده تو اوورواچ. دیشب تو لایو استریممون در حد 10 ثانیه آهنگش پلی شد تو همین مراسم بیلیزکان. لایو استریممون کپی رایت خورد. من مادر این کیپاپو گاییدم واقعا. خب بچه‌ها فکر کنم دیگه بحث ورلد آف وارکرفت تو بیلیزکان تموم شد اگه اشتباه نکنم. ما صبر میکنیم بحث بعدیشون هم شروع شه، ببینیم در مورد ورلد آف وارکرفت هست یا نه. خب یک صحبتی جا داره من بکنم در مورد گیم تایم و اینکه گیفت نمیشه کرد، اینکه کد نمیشه کرد، اینکه چیکار باید بکنیم. آره دیگه بچه‌ها
ورلد آف وارکرفت دیپ دایوش تموم شده، بحث بعدی اوورواچه، تمام شد ورلد آف وارکرفت، بعدش دیابلو، بعدش هم کامیونیتی نایت، دیگه ورلد آف وارکرفت چیزی نداره. خب بچه‌ها بذارید من در مورد این مسئله بهتون توضیح بدم. همونطور که میدونید دوستان عزیز من، احتمالا متوجه شدید تا الان شاپ بیلیزارد دچار یه تغییری شده. اونم یک تغییر بزرگیه که دیگه شما به غیر از خود محصولات اونم یه تغییر بزرگیه اینه که به غیر از محصول گیم تایم، خب که من نمیتونم صحبت کنم آجی، بذار یه بار دیگه داشتم ریکورد میکردم واسه یوتیوب، بچه‌ها رو مغزم گوزید. یه بار دیگه از اول بچه‌ها. خب بچه‌ها همونطور که احتمالاً بیشترتون متوجه شدید شاپ بیلیزارد دچار یه تغییر خیلی بزرگ شده. اونم اینه که به غیر از محصول گیم تایم بقیه محصولات رو شما نمیتونید تبدیل به کد کنید یا از طریق گیفت به ایمیل یک شخص ناشناس بفرستید، ولی کماکان میشه گیفت کرد. واسه اینکه گیفت کنید باید به فرن لیست تو بتل نتتون فقط گیفت کنید، یعنی فقط قابلیت گیفت کردن اون آیتم ها به فرن لیست تو بتل نتتونه. اگه کسی رو میخواید برش اون حالا آیتم رو بفرستید، حالا گیم اکسپنشن هر چیزی که هست، حداقل 3 روز باید توی بتل نت شما جزء فرنداتون باشه. الان من از شاپ واو آنلاین که پرسیدم همینجوری داره دراگون فلایت، همینجوری داره اکسپنشن جدید دوار ویتین رو میفروشه. هر کی میخواد بخره توی بتل نت ادشون میکنن، بعد 3 روز که تو بتل نت با هم فرند بودن بعد از طریق آیدی بتل نت گیم رو براشون ارسال میکنن. و خب این که ما دیگه نمیتونیم تبدیلش کنیم به کد، آیا موقته یا همیشگی؟ خب احتمال 50-60% این قضیه موقته، چون تازه گیم اومده و خیلی ها سوء استفاده گر هستن، بات میزنن، مولتی باکس میزنن، نمیخوان کد گیمشون توسط سوء استفاده الکی پخش بشه بین ملت. این قابلیت به نظر من گذاشتن و به نظر من در آینده به حالت عادی خودش برمیگرده. حالا اگه به حالت عادی خودش برنگرده چه اتفاقی میفته؟ امکان داره یه سری تاثیرات بذاره، امکان داره قیمت گلد مثلا بیاد پایین یا بره بالا. دقیق نمیشه در موردش صحبت کرد. کاری که ما میتونیم فعلا انجام بدیم اینه که صبر کنیم ببینیم چه اتفاقی میفته. اگه قرار باشه همینجوری باقی بمونه، به احتمال زیاد خود گیم تایم هم از سیستم کد و گیفت حذف میکنن. هنوز بیلیزارد توی مراسم بیلیزکان هیچ صحبتی در مورد سیاست‌های مایکروسافت نکرده. امکان داره این یک بخشی از سیاست‌های مایکروسافت باشه. همونطور که گفتم تنها کاری که ما فعلا میتونیم بکنیم اینه که صبر کنیم ببینیم چه اتفاقی میفته. احتمال خیلی زیاد به حالت قبلی برگرده، احتمال هم داره به خاطر سیاست‌های جدید مایکروسافت به حالت قبلی بر نگرده و اگه به حالت قبلی بر نگرده به نظر من میتونه ناراحت کننده باشه واسه بچه‌ای که دارن از بازی کسب درآمد میکنن، گرچه امکان داره اتفاقای دیگه‌ای هم بیفته. پس منتظر باشید، به زودی ویدیوهای جدیدی هم براتون میذارم در این مورد و بیشتر در موردش بحث میکنیم. ماچ به کله همتون. شما که تا اینجای ویدیو رو دیدید لطفاً ویدیو رو لایک کنید و یه کامنت خوشگل هم واسم بذارید. جدیدن یه کانال دومم زدیم که لایو استریمامون رو داریم انتقال میدیم به کانال دوممون. لینک کانال دوم رو صفحه میاد، اگه دوست داشتید سابسکرایب کنید. ماچ به کله همتون. خب بچه اینو واسه یوتیوب گرفتم چون همین الان دارید دهن منو سرویس میکنید از این سوالا، گفتم تو یوتیوب هم بذاریم دیگه، بچه‌ای که میخوان سوال بپرسن بیان یه کله این جوابشون. این جواب من. بچه‌ای که سوال پرسیدید تمام اطلاعاتی که من داشتم همین بود و تمام چیزی که تو ذهنم بود همین بود. حالا شما اگه چیزی احساس میکنید بگید در مورد این قضیه. بوسترهای لیچکینگ بگاه رفتن. چرا بوستر لیچکینگ بگاه رفت؟ میشه بگید چرا؟ من یه خود متوجه نشدم منظور تو. چرا بوستر لیچکینگ بگاه رفت؟ در کل اتفاق خیلی بزرگی نیست بگیم مثلا دیگه باعث شد بگاه بریم، نه. تایش نشه کد کرد. گیفت که میشه کرد از طریق بتل نت فرد، بازم گلد شما رو از طریق ترید میخرن 100%. سلام آرتوس الکساندر، خیلی خوش اومدی. حالا نظر شما چیه بچه در این رابطه؟ نظرتون رو تو چت واسم بنویسید، میخوام ببینم این 60-70 نفری که تو لایوید نظر شما چیه. هر کی نظری داره دیگه، شاید با هم فکریمون به این نظر درستی برسیم. و حتما آقای مگنوم حتما واسم بنویس که دلیل چی بود که میگی بوسترهای لیچکینگ بگاه رفتن.
بوست 80 اومده. خب کسی لول 70 نیست که بخوایم بوستش کنیم. آها چون بوست 80 توی شاپ اومده. خب از این نظر آره ولی خب آخر سیزن دیگه مگنوم، آخر سیزن لیچ کینگ دیگه داداشم، ماچ به کلت بره. 5 6 ماه دیگه کلا لیچ کینگ تمام میشه، داره کاتا میاد. خیلی مهم نیست، مهم اینه که داره اکسپنشن جدید واسه کلاسیک میاد، داره کاتا میاد. اون روزای همین شمایی که الان میگید بگاه رفتیم، چند ماه دیگه که کاتا بیاد، شمایی که هیرو آماده داری، اون روزای اول که کاتا اومده میری میترکونی و کلی پول در میاری. پس نیمه پر لیوانا ببین داداش. کاش اکشنوز از یکی شدن در بیاد. اکسپنشن بعدی به هیچ وجه اکشنوز از یکی شدن در نمیاد، من به شما قول خواهم داد، چون بیلیزارد خیلی راضیه از یکی شدن اکشنوز. خودش هر چقدر ما فارمر راضی نباشیم بیلیزارد راضیه. الان 2 تا بوست میشه خرید، یکی بوست نرمال یکی بوست کاتا. بچه‌ها نیمه پر لیوانو ببینید. اینکه کاتا خودش یه موقعیت درآمدزایی واسه شما داره، ماچ به کلتون بره. اونایی که کد میفروشن وحشتناک واسهشون سلطان، گلد نمیفروشن. چرا وحشتناکه؟ خب گلدتو مستقیم بفروش. من تازه گیمو شروع کرده بودم، یه هیل حال بدی بهم دست داد. آها چون تازه شروع کردی این تغییرات هست مگنوم، یعنی کلا ورلد اف وارکرفت اینه، بالا پایین داره. شما همیشه یک مدل فارم یا یک مدل بوست رو همیشه نمیتونی انجام بدی، همیشه تغییر میکنه. خودتو باید آداپت کنی، خودتو باید تغییر بدی. با سیزن جدید که میاد بری فارم جدید کنی، اکسپنشن جدید میاد بری بوست جدید کنی، فارم جدید بکنی. نباید روی یک مسئله بمونی، اگه بمونی خب ضرر میکنی. آقا من یادم اول دراگون فلای توی استریم یه شخصی همون روز اول زنگ زد به اسپانسرش، گفت اینو واسم گیف کن. اونجا هم همین مشکل بود و چند روزی در آخر با گلد خودش رفت خرید، ولی بعدش گیف باز شد. و آره لاست وریور همونطور که منم گفتم، به نظر من 60% حتی بیشتر از 50% 60% این قضیه واسه اینه که تازه اکسپنشن اومده و نمیخوان که حاجی بیاد کد گیمشون پخشه، چون خیلی‌ها مولتی باکسرن، نمیدونم چیت میزنن، راحت میتونن کد اکسپنشن در بیارن. خب گیم جدید اومده، نمیخوان کد اکسپنشنشون ارزون به فروش بره. خب اومدن فعلا کد اکسپنشن رو بستن. یه 20-30% هم احتمال داره با سیاست‌های مایکروسافت همین شکلی بمونه، ولی به نظر من همون چیزی که لاست وریور گفته، یعنی یه هفته صبر کنید درست میشه. تو اون ویدیویی که واسه یوتیوب ریکورد کردم چند بار تکرار کردم، تنها کاری که الان ما میتونیم بکنیم اینه که چند وقتی صبر کنیم، یه مدت صبر کنید ببینید چی میشه. انقدر سریع هیجانی تصمیم نگیرید. آقا من همیشه توکن به جیمیل گوشیم میفرستادم، یعنی دیگه نمیتونم بفرستم چون عادت جیمیل گوشیمو میدادم. فعلا نمیتونی بفرستی آرتاس الکساندر تا ببینیم که هفته‌های آینده چی میشه. همونطور که لاست وریور گفت احتمال داره واسه عرضه شدن اکسپنشن جدید باشه که این کارو کردن و در هفته‌های آینده به حالت عادی خودش برگرده. به هر حال اگه به حالت عادی خودش هم برنگرده، آرتاس الکساندر جان شما هیچ اتفاق خاصی نیفتاده. تا حالا کد میکردی، الان گلد مستقیم رد میکنی، خیلی فرقی نمیکنه دوستان من، به نظر من البته. دیروز اصلا نمیشد گیم تایم از تو اکشن هاوس خرید. خب این عادیه، چون گیم تایمی که تو اکشن هاوس شما میری میخریم گیم تایمیه که ملت خریدن گذاشتن تو اکشن هاوس، اصلا از تو شاپ دلار دادن گیم تایم خریدن، گیم تایم گذاشتن تو اکشن هاوس، تو میخری گلد بهش میدی، گیم تایم ازش میگیری. و خب وقتی تعداد زیادی از اکشن هاوس گیم تایم خریده میشه، گیم تایم تو اکشن هاوس تموم میشه. واسه همین بود که نمیتونستید بخرید. فقط گلد میفروشم سلطان، گلد هیچ وقت نفروختم. خب فرقی نمیکنه عزیز من، فرقی نمیکنه، واقعا فرقی نمیکنه آنچنان. فروش کد با گلد چقدر فرق میکنه بچه‌ها مگه؟ یه جوری مثلا شما دارید میگید انگار دیگه نه دیگه تمومه. خب اگه به نظرت اینجا پایانه دیگه، واسه تو پایانه دیگه، چه حرفی دارم؟ بچه‌ها لایو استریم رو ادامه بدیم یا چی؟ بریم یه سر به ووفهد بندازیم. معمولا ووفهد توش خبرایی هستش که توی چی نیست. توی دیشب هم داشتیم بیلیزکان نگاه میکردیم، مثل خبرات تو ووفهد اومده بود که تو خود بیلیزکان نبود.
وفد هم یه نگاه بندازیم قبل از اینکه بخوایم استریممون رو ببندیم. ببینیم تو وفد چی اومده. من زدم راحت خریدم. واسه خودت خریدی، واسه خودت میتونی بخری، نمیتونی بفرستیش به یه ایمیل، کدش کنی بفرستی به یه ایمیل. 20000 تومان فرقشه. به نظر من که گلد مستقیم باید گرونتر هم باشه بستگی به رلمت. 20000 تومان تو 1,200,000 داری میگی دیگه، تو 1,400,000 دیگه. امکان به نظر من خیلی فرقی نمیکنه. شما یه عالمه کد و درجات کد کنی بفرستی هم احتمال بند داره. اوکی ببینیم توی وفد چیا اومده بچه‌ها. این چیه؟ به هر حال شما گلدتون میتونی بفروشی. یعنی اینجوری نیست که دیگه نتونی گلد بفروشی. دونیت شدی؟ دونیت شدیم؟ چی بود این صدایی که اومد؟ صدای دونیت اومد مگه نه بچه؟ چی بود این صدای اومد؟ هیچی نیومده، از صداش اومد. آره دیگه، آره سام فرهادی، واسه سوء استفاده این کارو کردن. یه اینترویو در مورد واربند که بررسی کردیم، در مورد دلوز که بررسی کردیم. ببینیم دیگه چه چیزی. Submit question for مرسی از داشلی پی جی آر بابت فاکینگ 20000 تومان دونیتش. من نمیدونم چرا 2 بار صدای دونیت اومد. داداش دمت گرم بابت 20000 تومان دونیت. داشلی ماچ به کلت، دوستت دارم به مولا. یکی از قدیمی ترین عضوهای کانال، یکی از رفیقای خوبمون. ماچ به کلت داشلی پی جی آر. امیدوارم همیشه موفق باشی. مرسی که انرژی میدی، مرسی که دوستمون دارید داداشمی. بچه ها این خیلی مهمه. میگه اگه سوالی دارید، خب اگه سوالی دارید دقیقا واسه استریم هفته بعد که میخوام بذارم و سوالا رو جواب بدن، میتونیم سوالامون این بخش ازشون بپرسیم. Submit question for World of Warkرفت question and answer retail and classic. هم ریتیل هم کلاسیک. و کجا باید سابمیت کنیم؟ واسه ریتیل اینجا باید بریم، واسه کلاسیک هم اینجا باید بریم. سوال دارید بچه برید بپرسید، جوابشو توی احتمالاً اگه سوالی زیاد تکرار شه توی این لایو استریمی که هفته بعد میخوام بذارم میتونید جوابشو پیدا کنید. لینک این قسمت از وفد هم توی دیسکورد ما هست. اینا تو دیسکورد ما تو قسمت وو نیوز رو پیدا میکنید. اگه میخواید سوالی بپرسید بچه‌ها میتونید بپرسید. اینجا قشنگ نگو چقدر اومدن سوال پرسیدن. یا ابوالفضل، یا ابوالفضل. خلاصه سوال میتونید اینجا بپرسید. سلام اچای، خیلی خوش اومدی. لیچ کینگ 5-6 ماه دیگه کلا تموم میشه، به جاش کاتا کلاسیک میاد. لیچ کینگ کلا 5-6 ماه دیگه تموم میشه، به جاش کاتا کلاسیک میاد. بعد که پی وی پی removed from Great Vault اینو دیدیم با هم دیگه. واربند پریویو اینم دیدیم با هم دیگه. و World of Warcraft The War Within Alpha begins in Spring. وای آلفاش بهار شروع میشه. یعنی به ما اجازه میدن بریم آلفاشو بازی کنیم. حاجی من هر دفعه واسه نسخه آلفا و بتا ثبت نام میکنم یه بیلاخ طلایی بهم میدن. الان شنیدم اگه نسخه اپیکو بخری آلفا رو بهت میدن. آره تا لول 85. آقا الان اگه کسی میدونه خواهشم بگو. شاید بخیر عزیزم، خوش اومدید. شاید بخیر. آقا اگه کسی میدونه بهم بگه الان اگه ما اپیکو بخریم
نسخه آلفا دسترسی پیدا میکنیم. بهار سال 2024. خیلی هم مونده تا بهار، 6 ماه مونده. 6 ماه دیگه نسخه آلفای ورلد اف وارکرفت وارویتی میاد. اگه واسه آلفا باید اپیک بخری، من یه اپیک میخرم دیگه، تا قبل بهار یه اپیک میخرم، بریم آلفاشو بازی کنیم، واسهتون ویدیو بذاریم. میدونی چون که قبلا حداقل مثلا یکی مثل من که واقعا میخواست آلفا رو بازی کنه شانسی بود، یا شانسش میگرفت بهش میدادن یا نمیدادن. الان باز از این نظر خوبه، کسی که واقعا مقیده میخواد بازی کنه میتونه بره بازی کنه، ولی از این نظر که خب حتما باید پول بدی تا بازی کنیم بده. من دیر اومدم کی منتشر میشه بازی، کدوم بازی رو میگی؟ اگه ورلد اف وارکرفت دوار ویتینو میگی، اکسپنشن بعدی ورلد اف وارکرفت رو میگی، پاییز سال آینده، یعنی تقریبا 1 سال دیگه. و این به این معنیه به نظر من که سیزن 4 هم داریم، با اینکه معرفی نکردن 100% سیزن 4 داریم، چون سیزن 3 تازه شروع شده، 2-3 روز دیگه شروع میشه. نهایتا 6 ماه سیزن 3 باشه، 6 ماه بعدیش چه اتفاقی قراره بیفته؟ 100% سیزن 4. در مورد کلاسیک پلاس 3-4 هفته دیگه 30 نوامبر شروع میشه. کاتا کلاسیک تاریخ انتشارش رو بهمون نگفتن، ولی احتمالاً 5 ماه 6 ماه دیگه شروع میشه. چی 4 ماه مونده الایت ام پی سی؟ چیزی من نمیدونم 4 ماه مونده باشه. کاتا آره، کاتا 4-5 ماه دیگه. کورد زدی وو داداش، 3 تا نسخه ورلد اف وارکرفت، همش هم بهت گفتم دیگه. اکسپنشن بعدی رو بهت گفتم که 1 سال دیگه است. کلاسیک پلاس 3-4 هفته دیگه است. کاتا کلاسیک 4-5 ماه 6 ماه دیگه است. and that's it guys. الان هم که داره اوورواچ پخش میشه تو بیلیزکان. 1 ساعت و نیم لایو بودیم بچه‌ها، میتونیم نیم ساعت دیگه هم لایو باشیم، ویدیو ریاکت ببینیم، ویدیو جدیدی که اومده، یا میتونیم لایو رو ببندیم. نظر شما چیه؟ بریم ویدیو جدید از ورلد اف وارکرفت یا بیلیزکان یا بچه‌ها کانتنت کریتور ایرانی خارجی. الان همه کانتنت ها در مورد بیلیزکان دیگه، چیزایی که دیدیم با هم، چیز جدید فکر نکنم بتونیم ببینیم. This is crazy. ببینیم، بریم ریاکشن آزمانگل رو به سینماتیک جدید ببینیم. آره بریم ریاکت آزمانگل رو به اخبار ببینیم. لاست وریو دقیقاً. So what did you think? Did you just wake up? Did you see any of the announcements? Nah, just woke up. اوکی، داره با یکی از رفیقاش صحبت میکنه، میگه تازه بیدار شدی؟ چیزایی که اعلام کردن رو دیدی؟ So what did you think? Did you just wake up? Did you see any of the announcements? Nah, just woke up. So number one, there's like an Overwatch K-pop collab. وای آجی، وای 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 آجی، من دیشب سر همین کپی رایت خوردم، امشب دوباره تو لایو استریممون پخش شد. من ریدم تو این زندگی، چرا حواسم نبود؟ دقیقا این قسمت از اوورواچ که توش آهنگ کیپاپ پخش میشه، دیشب این کیپاپ لاشی به ما کپی رایت زد. الان دوباره سر همین 10 ثانیه لایومون کپی رایت میخوره. من ریدم تو این. Already knew that. Okay. And so on top of that, they're announcing, and this is going to sound crazy, Season of Discovery. And Season of Discovery is going to be like the new Season of Mastery. And they're going to increase the levels of it kind of slowly. And it's going to go up to level 25. And there's going to be... یه چیزی که جدید اومده رو توضیح بدم. اصلا خورد شده لحظه آهنگ کیپاپ پخش شد. یک دیشب سر
20 ثانیه که تو خود بیلیزکان آهنگ کیپاپ رو پخش کرده بودن لایو ما کپی رایت گرفت. سر 20 ثانیه 5 ساعت لایو سر 20 ثانیه کپی رایت گرفت. الان اگه سر همین تو 3-4 ثانیه کپی رایت بگیرم واقعا قلبم میگیره. آره ببین پی جی آر یک سریا مثل این گروه کیپاپ، یک سریا مثل این گروه کیپاپ که خیلی معروف آهنگشون در جا یوتیوب تشخیص میده کپی رایت میزنه. سینماتیک خیلی ضعیف بود. سینماتیک به نظر من از سینماتیک دراگون فلایت بهتر بود، از سینماتیک شادولند ضعیفتر. یه چیزی بین سینماتیک دراگون فلایت و شادولند. نمیشه گفت که سینماتیکش از دراگون فلایت ضعیفتر بود به هیچ وجه. چرا؟ چون تو سینماتیک ما ثرال رو میبینیم، شخصیتی که خیلی محبوبه. بالاخره میبینیم که آندوین میخواد برگرده کینگ بشه، ببینیم چی میشه. و شمشیر تو سیلیتوس رو میبینیم و پس از مدت ها که داستان سارگوراس و داستان شمشیرش تموم شده بود، ثرال برمیگرده میگه بابا این سارگوراس که داشت شمشیر رو فرو میکرد تو زمین یه هدفی داشت، میخواسته شمشیر اون ته به یه چیزی برسه. از این نظر که اومدن داستان قدیمی رو زنده کردن خوبه و شخصیت‌های مهم توش بود خوبه. سوسو بود به نظر من ضعیف نبود ولی قوی هم نبود. کی میگه کپی رایت زیر 8 ثانیه نمیگیره؟ اصلا اینا الکیه. اصلا 5 ثانیه و 8 ثانیه و 7 ثانیه رو بیخیال شو. کپی رایت بخواد بگیره میگیره. 1 ثانیه 2 ثانیه هم باشه کپی رایت میگیره. سر چی میگن زیر 8 ثانیه کپی رایت نمیگیره؟ چون هوش مصنوعی خود یوتیوب نمیتونه تشخیص بده. وقتی تایمش بیشتر میشه راحت‌تر میتونه تشخیص بده که اون چیه که پخش شد. وگرنه اگه تشخیص بده 5 ثانیه هم تشخیص بده 5 ثانیه است. چون من دارم کار میکنم و مثلا پیش میاد دارم میگم و مخصوصا آهنگای خیلی معروف مثل آهنگ مثلا BTS یا همین کیپاپ، اینا خیلی حاجی فاکینگ چیه سری کپی رایت میگیره. نه صدا رو قطع کنم کپی رایت نمیگیره ولی تا من برم صداشو قطع کنم و دوباره آپلودش کنم و صدمه میبینه کانال یه خورده. مگه بیلیزکان رسمی نیست؟ خب دیگه وسط بیلیزکان یک قسمت از آهنگ کیپاپ رو پخش کردن. خب خود بیلیزکان حق کپی رایت اون آهنگ کیپاپ رو خریده ولی من که نخریدم. دوستان به من کپی رایت زدن. کپی رایت استرایک نبود بچه‌ها. کپی رایت استرایک نبود که بخوان کانال باش ببندن. کپی رایت کلیم بود. یعنی درآمد اون لایو هر چقدر بود و ما میدیم به درآمد. ببین لایو 5 ساعت لایو 10-20 ثانیه‌اش آهنگ کیپاپ پخش شده بود. درآمد اون 5 ساعت لایو و کلش رو داشتم میدادم به کیپاپ و نصف درآمدم رفت واسه کیپاپ. تا من برم اون تیکه آهنگو از تو حالا لایوم قطع کنم، تو اون تایمی که پخش شد لایوم با اون آهنگ درآمد هرچی در آورد از طریق تبلیغات یوتیوب پرداخته شد به گروه کیپاپ. ان شاءالله تو گلوشون گیر کنه کیپاپ لاشی با این پولداری میاد چستومانی که ما داریم در میاریم ازمون میگیره. نظر نظر گرافیک خدا بود. من فکر کردم اول فیلمه ولی میتونست بهتر باشه از داستانی. از نظر بصری، از نظر موسیقی، از نظر بصری عالی بود. از نظر داستانی شروع کننده یک داستان بهتر نسبت به دراگون فلایت بود به نظر من از سینماتیک دراگون فلایت حداقل از سینماتیک دراگون فلایت بهتر بود. ولی نسبت به سینماتیک BFA یا نسبت به سینماتیک لیژن یا نسبت به سینماتیک شادولند بازم ضعیف‌تر بود. چون تو سینماتیک‌های مثل لیژن همون اول ما می‌دیدیم پادشاه داره می‌جنگه و پادشاه میمیره. تو سینماتیک شادولند همون اول می‌بینیم سیلواناس میره کلاه آرتاس رو میشکونه. توی این سینماتیک اتفاق خیلی عجیب غریبی نیفتاد ولی با این حال از دراگون فلایت بهتر بود. دراگون فلایت خبری نبود. دراگون فلایت در مورد سیزن 4 دراگون فلایت خیلی خبر ندادن. آره در مورد اکسپنشن بعدی صحبت کردن دیگه. در مورد اکسپنشن بعدی صحبت کردن. لایف سیو میشه، میتونی بیای ببینی.
عجیب اینه که در مورد سیزن 4 دراگون فلای چیزی نگفتم. Let's go. There he is. Good afternoon, BlizzCon. No way. So good to be back. Whether you No are here fucking in your way. چی شد بچه‌ها؟ من نفهمیدم. مثل اینکه داره یک تیکه‌ای به آزمانگولد میندازه این یارو. شما فهمیدید قضیهش چیه؟ نکن آزمانگولد حالش بد میشه. این یارو داره یه تیکه‌ای به آزمانگولد میندازه. Way. So good to be back. Whether you No are here fucking in What your the way. fuck is going on? No, dude, I have to get that. Oh my god. For this ما تازه تو 11 کتاب داریم. کتب یوم ورق میزنیم. چی؟ deeper, closer look at what's coming next in the That's war funny. within. Oh fuck. I love you too. Remember when he trolled you? I love you, BlizzCon. میگه ترولت کرد. آها قبلا با هم توی داشتن صحبت میکنه. ببین این صحبتی که قبلا داشتن چی بوده داستانش؟ What sword? من نفهمیدم چی شد. شما فهمیدی؟ یه بار دیگه ببینیم. There he is. Good afternoon, BlizzCon. No way. So good to be back. Whether you No. فقط گفت گود افترنون بیلیزکان. چی گفت مگه؟ چطور برمیگرده به No آزمانگولد؟ fucking way. چرا این گفت گود افترنون بیلیزکان آزمانگولد بهش برخورد؟ No, dude, I have to get that. امشب مسابقات هم هست. آره فکر کنم مسابقات پی وی پی کلش هم هست. Oh my god. for this deeper, closer look at what's coming next. منظورش اسکیل بوکه. Oh fuck. I love you too. Remember when he trolled you? I love you, BlizzCon. Wait, what sword? کلیپش فرستادم تو دیسکورد. کدوم کلیپ؟ روی کلیپ روی تیشرتش چی نوشته؟ شاید اونه. تو دیسکورد فرستادی کلیپشو؟ کلیپ چیه تو دیسکورد فرستادی؟ تازه داریم میریم سر کتاب سوم وارکرفت. That sword به خاطر شمشیر است. دیسکورد که کلیپی نیست. اینا همه والا اینو میگی؟ این که تو کجا؟ کانال میمو چک کردم چیزی نبود. ما که نفهمیدیم چه تیکه انداخت به آزمانگولد. وات سورد. ایول واسه چیزی که رو پیرنش نوشته بود داستان حاجی. رو پیرنش نوشته بود وات سورد. Here's the World of Warcraft deep dive. Okay. All right. Let's go. جالبیش اینه که بچه‌ها جالبیش اینه که تو لایو آزمانگولد از لایو خود بیلیزکان بیشتر There آدم. he is. Good afternoon, BlizzCon. وات سورد. فکر کنم لوگوی چی هم اوتیکه هم همه چیز تو همین مایه است. No way. نو وی. ایش بعد چی میگه یارو؟ Step towards کانال میم. Oh my god. No way. No fucking way. وات سورد. وات سورد این جمله رو آزمانگولد گفته بود وات سوردو. At the end of Legion, so like there's a cinematic and Sargeras, as you know, stabbed the earth with a sword, and it's been there for quite a while, and Okay. I'm not really sure like where are things going with that. Wait, what sword? اینجاست. توی قبلا آزمانگولد ازش پرسیده بود که آقا داستان اون شمشیره چیه؟ اینم کش زده بود به اون را. وات سورد. کدوم سورد؟ اوکی تازه فهمیدم. سلام خیلی خوش اومدی لورد. آره فهمیدم چی شد. مرسی که گفتید.
ما رو از گمراهی در آوردید. اصلا چیز مهمی هم نبود. ولی ویدیوهای آزمون گلد ریاکت به کل چیه دیگه؟ ریاکت به کل بیلیزکانه. 4 ساعت، 1 ساعت 38 دقیقه. And that's it guys. بچه‌ها یه نگاهی هم به چی بندازیم؟ کلش پی وی پی بندازیم. نه سلام خیلی خوش اومدید. تیشرت یارو شبیه خیلی قشنگ بود. آندون ثرال و والوریا. آره اون تیشرتش قشنگ بود. الان اینجا باز ترول کردن امسال آزمان رو یه جورایی. آزمان گلد نمیدونم چرا اینقدر باش بدن. آقا لطف کنید لایو استریم رو لایک کنید. لایک های لایو برسه به 10 تا. ماچ به کلتون. و من یه نگاهی به گیلد کلش بندازیم ببینیم که گیلد کلش آیا گیلد کلش فکر کنم رانه. الان میگم چرا تو نمیدونی که این 3 تا اکسپنشن چقدر سال طول میکشه؟ مثلا اکسپنشن های قبلی 2 سال میشه یا زودتر. احتمالاً 6 سال طول میکشه. چیزی نگفتن ولی احتمالی زیاد همون 6 سال باید طول بکشه. اگه شاید هم کوتاه باشه هر کدوم 1 سال باشه ولی به نظرم همون 6 ساله. گیلد کلش هم بچه‌ها هست میتونیم ببینیم اگه دوست داشته باشید. Wild game, but if it's that close on your map pick where it's supposed to be your advantage, like what? There's no way you can do this on Hook PvP 3 به 3 بین گیلدای معروفه. Absolutely no way you can do this on Hook Point. But I mean, this is the quality of games that we were waiting for, right? Before jumping into, like, just so close. These messages are absolutely insane. Just healing with completely zero mana, finding any sort of min-max moment that they can to be able to survive in these key moments for their teams and give them that extra leg, extra 20 seconds to survive through a تیم اکو دروید و وارلاک و روگ. تیم متد روگ و میج و وارلاک. I feel like while they were going Maro, they had full control, and then for a چه while they were just هیلر chasing Mercy, and Maro was getting so much work done while that happened. I think it's a result of Maro just playing an excellent game of defense as well. He just had such good kiting in this match. It's really difficult for Waz to actually stay on target, especially if Waz is committing to getting crowd control on Asgrath. I feel like Maro did a really good job punishing that, making it difficult for Waz to actually reconnect. It's a big heal here. You can see just how many close calls there were on Maro in this match, and then they go for this all-in here. I mean, you are so close to taking down Mercy. Heartbreaking here for Echo. He's just holding on by a thread, but Asgrath deflects the kill, gets the heals, good peels by Maro, and they manage to turn it around with this combust. And this is where Waz is just forced to play defensive. He gets really confident in the match once the Cloak of Shadows comes off cooldown, but as soon as it's up, he just has to burn through it and able to stay on target. And Method just continue the offense and eventually are able to just get Cubsy out of mana and secure a win. I think Waz shadow modded dash right there. Or he was trying to. Asgrath actually didn't have his dash for 4 seconds. He tried to hit another insane shadow meld. Like, these guys are min-maxing absolutely to the limit. یه سری از آیتم ها از دانجن و رد وقتی دراپ میشن اکانت باند میشن به جای اینکه سول باند بشن. بین کاراکتر آلتت میتونی بفرستی. ببینیم چی میشه. مشخص نیست دقیقاً چی میخوام بکنم. کیبورد اصلا حواسم نبود. متد برد بچه‌ها نه؟ متد زد. Now this is going to be the advantage to Echo, and we did talk about it. If you win that first گیلدای game خفن دنیان دیگه. متد و اکو اون یکی اسمش شام رفت. دارن پی وی پی 3 به 3 میزنن. Just because if it does inevitably come down to a game 5, you will have that advantage. So we'll see what Method decides to do here. I suspect it's going to be similar compositions, but more than likely we will be going to a small map. I think Black لیکوید. آره لیکوید هم هست. دقیقاً. All right, Method coming. They're going to lock in Arcane تو and بیلیزکان هم هستن. Outlaw. Is Echo going to keep the alien even on a small map? I feel like, you know, they talked about in the pregame that it's coming down to who's the best elemental shaman, or do they lock in the mirror? I would like to see a mirror at some point just for ego reasons. I would love it. Just پلیرهای entertainment این reasons. گیلد کلش To be able to see them go head-to-head in a mirror. بهش But if میگن they feel Ellie is وارباند. better in آره the matchup, وارباند. and I could see the reasons why. It's also just tankier against Outlaw. If you're low armor, Outlaw is really tough to deal with. Yeah, no, there's no doubt about it. But I have to wonder why Method wasn't leading with this composition, because
Echo's going to confidently lock in the elemental. اینا مسابقات بزرگی و اینا بهترین گیلدای دنیا و بهترین پلیرهای دنیا. حاجی من تف بودم، متد بود، آقا گیم نت داشت. آره حاجی متد که خیلی قدیمیه دیگه. بیلیزکان وف تموم شد، اینجور چیزاش مونده، مسابقات و اینجور چیزا مونده موجی، ولی خود مثلا توضیحات در مورد اکسپنشن بعدی و اینا فعلا تموم شد. طبق گفته خودشون هفته بعد توی استریم دیگه سوال ملت هم قرار جواب بده. علی گیلد کلش چیه سلطان؟ مسابقات پی وی پی بین گیلدا 3-3 آرنا 3-3 مسابقات پی وی پی داره برگزار میشه الان دیگه. داریم میبینیم آنلاین با هم. میخواست بگه دیکا، خواست بگه کیر، زبورش داشت میچرخید دیکسی میخواست بگه. At this point they've already kind of proven that, but this is actually only half their original team, right? They have some substitutions here. It's going to be Jamie coming in for Channel. I think Jamie's having a great day on the Elemental Shaman. Of course, Cubsy, one of the best. ممبرای متد، ممبرای گیلد متد، ممبرای گیلد مثلا اکو چی میگیرن؟ حقوق میگیرن. جوین گیلد اکو بشی حقوق بهت میدن. ما هم یه گیلد داریم، جوین بشی باید پول بدی بیای تو. North American's healer is going to be tagged in here for Echo as well, but this is game number 3, Black Rogue Hold Arena. Method bringing in the Rogue Mage Druid and Echo countering. اون چیزی که درباره میتیک رید و 10-2 بود چی بود؟ عکس رو دیسکورد برات بفرستم ببینی. بفرست اسمت هم بهم بگو تو دیسکورد چیه، چون تو دیسکورد پیام زیاده. Who's going to open first? Was popping that roll to bones, getting his buffs up. He got the good double. شامان روگ در مقابل روگ میج. Doesn't want to go until Brunhitty, and I think Mage loses 1v1 to Ellie here. They are going to open up with the cheap shots, gouge onto Asgarath, so different opener here from Waz. He gets CC on the healer as well. جفتشون دروید هیلر دارن. یکی میج و روگ، یکی شامان و روگ. چه پلی میدن حاجی. HP یکی کم میشه دوباره پر میشه. Pressure onto two players, double Dragon's Breath. Trying to find their target. You got to be careful with the druids and swap off their Cenarian wards and swap off their life blooms. در مورد اکسپنشن دوارвитین صحبت کردن. سیستم‌های جدیدی که توش هست. Taking a relatively slow start here. As they're going to be very durable. Jamie taking a little bit of pressure right now. They're just kind of purging each other. Big kidney shots. مثال زن و شوهر پسر بچه فکر a beautiful setup, and I do like the healer swaps in this matchup. It is something I'm going to want to see consistently here from Echo, and I think in terms of pressure, Jamie on the Elemental Shaman is just going to create so many opportunities for Waz to swap around. That being said, these concentrated swaps coming in from Method onto Waz could be absolutely deadly. So if both teams aren't doing good setups, I feel like the Elemental Shaman comes out ahead, but if Maro and Brunhitty can find those مسابقات میتیک پلاس فکر نکنم داشته باشه. نه این مسابقات 3-3 پی وی پی فقط. He is getting cleaved apart right now. This is a lot of damage for Asgarath to deal with. Kidney shot on Jamie, knocks Waz away. They swap to Waz in the cheap shot. مارو لیدر تیم متد، جیمی لیدر تیم اکو. جیمی رو شما میبینید، مارو زیر تصویر من ندیدیش ندیدید. At a key moment on Asgarath in that kidney shot. Can he get enough damage to finish him off here and move to match point? They're so close to the kill. He's got no tranquility, but Jamie's now on the back foot. Comes onto a kidney shot. He knocks Brunhitty away. Waz gets clone, triple crowd control. Jamie is isolated. He may have to burrow on top of his wall. He gets interrupted. He's getting lower and lower. پی وی پی خیلی دنیای گسترده‌ای بچه‌ها. پی وی پی ورلد اف وارکرفت یه دنیایی واسه خودش بمونه. حالا بعد یاشار شامی باشه بیاد واسمون گزارش کنه. یاشار هستی؟ بیا دیسکورد گزارش کن داش. It's really just a tough call to make. تو کیبورد گوشی درت سرویس دانه. مال منم تو کیبورد گوشی. So great stun lock onto Brunhitty right now, taking a little bit of pressure as Echo is mixing it up. They're going after multiple targets. این اینترنشنال که شده حالا من از کلاس they're really just keeping them guessing, and that is the benefit of the Elemental Shaman. You have such good cleave on کلاسیک پلاس. ارزش پلی دادن 100% داره. چرا نداشته باشه؟ منظورت از پلی، منظور هدفت از پلی چیه؟ معلومه ارزش پلی دادن
داره. چرا نداشته باشه؟ دیسکورد واسم فرستادی اسمت هم موجیه. in a solo shuffle tournament with that Tree of Life, where I think Asgrath is still playing a little bit older tech. They're both in crowd control. It's a swap on Asgrath. He doesn't have anything right now. Can they connect the damage? He's down to 80. Not enough to really finish him. He's got nature swiftness. He can recover whenever he needs to. Mana is even between the teams here. This could be a big opportunity for Method to take the swing match advantage for what could be a game 5 finish. Bash on a Cubsy. Walls up in 2. Jamie jumps away. Brunhilde reconnects. Cubsy's finally under crowd control. Tossing out those Grove Wardens. Look at those groovy trees. 3 of them down here. Just spam healing. مسابقات میتیکه راست میگه چیزی نوشته میتیک شوکست دقیقاً نمیدونم چیه. Another swap on Asgrath by Waz, but he's going by himself, and Asgrath is not falling for the bait. He holds on to his defensives. He knows he's not going to die unless two players connecting to him. So Greed there is going to get him some value in the future. Cheap shot on Jamie, setting up damage, knocks him away. Looks like Brunhilde is able to reconnect though. Cheap shot on Cubsy. Wall and Ironbark, a bit of an uncharacteristic overlap here. کسب درآمد سیزن آف دیسکاوری چیه؟ Yeah, چون یک گیم جدیده، یک اکسپنشن جدیده 100% روزهای اول، ماه اول میشه پول خوبی از توش در آورد. ولی اینکه در چه حد خوبه و در چه حد خوب میمونه رو نمیشه گفت. باید بیاد ببینیم چه جوری عمل میکنه. 100% روزهای اول خوبه. هر چیزی از ورلد آف وارکرفت بیاد اون روزهای اول، هفته‌های اول خوبه تو سرور بیلیزکان. قیمت گلدش 100% روزهای اول بالاست، فارمش میصرفه، بوستش میصرفه و چون چیز جدیدیه دقیقاً نمیدونیم چیه نمیشه خیلی دقیق در مورد صحبت کرد. فقط در این حد میتونیم بگیم که آقا هفته‌های اول 100% قیمت خوبی داره. مسابقات مثل المپیا رو هم پوشش میدی. هادی چوپان فینال داره 2 ساعت دیگه. اون اصلا دیگه ربطی به کانال ما نداره. ماچ به کله. من الان این لایوم تمام شد میخوام برم همین ویدیوهایی که بچه‌ها درخواست دارن رو ریکورد کنم، ادیت بزنم، تامل بزنم، ویدیوی فردامو آماده کنم، برنامه لایو استریم فردامو اوکی کنم. وقت نمی‌کنم به مسئله دیگه بپردازم. ماچ به کله. فکر کنم مثل المپیا رو این کانال ام ام ای فارسی پوشش بده اگه اشتباه نکنم. فکر کنم اون لایو میذاره پوشش میده. چون من کلاسیک بازی نکردم بلنسم. ببین این نسخه جدیدی که داره میاد کلاسیک سیزن آف دیسکاوری رو هیچ کی بازی نکرده. کلاس‌ها فرق میکنن، چیزای جدید به بازی اضافه شده. هیچ کی بلد چیزی جدیدیه که همه واسه اولین بار میخوان برن توش. واسه فان بخوای بازی کنی که 100% حال میده. واسه درآمدزایی هم بخوای بازی کنی اگه زرنگ باشی و بتونی زود بری توش و یاد بگیری ببینی قضیه چی به چیه 100% روزای اول پول خوبی داره. علی سیزن 3 کی میاد؟ 2-3 روز دیگه. سه شنبه کیه؟ امروز شنبه است. پس فردا یک شنبه، فردا یک شنبه، پس فردا دوشنبه، سه شنبه، 3 روز یا 4 روز دیگه. سه شنبه ساعت نصف شب میاد. این واقع چهارشنبه ساعت 3-4 صبح میاد. چیزی نمون سیزن 3. ویدیو سیزن 3 هم بچه‌ها براتون گذاشتم در مورد فارم اسکینینگ سیزن 3. اونو حتما ببینید. مهمترین فارم سیزن 3 همونه. در مورد بقیه بخشای سیزن 3 هم تو همین 2-3 روز ویدیو میذارم. در مورد بوستش، در مورد بهترین دی پی اساش خیلی ویدیو هست که باید بذارم همراه با ویدیوهایی که از طریق بیلیزکان اومده، بررسی کلاسیک پلاس، بررسی اکسپنشن جدید. خیلی ویدیوهای زیادی باید بذارم. خیلی سرم شروع کنم. سعی میکنم در سریع‌ترین ممکن بهتون برسونمش اون ویدیوها. و واسه اینکه ویدیوی زیادی قراره پخش کنیم به زودی، نصف ویدیوهامون میره رو کانال دوممون بچه‌ها. کانال دومو حتما دنبال کنید چون مگه بخوام همه ویدیوها رو هم استریم و همه چی روی کانال بذارم کانال کشش نداره. خب واسه همین کانال دوم زدم. از این به بعد بیشتر استریم هامون و بیشتر ویدیو هامون میره رو کانال دوم. کانال دومو حتما داشته باشید. بابا نمیمیرن هیچ کدومشون. اچ پی ها فقط پرو خالی میشه. چیکار دارن میکنن؟ ولی فرقشون میدونید چیه بچه‌ها؟ تفاوتشون میدونید چیه؟ تفاوت اینه که هیلر تیم اکو که اسمش کابزی باشه ماناش پره، هیلر تیم متد که اسمش آسگارا باشه ماناش خالیه. واسه همین تیم اکو شانس برنده شدن بیشتری داره. مانا نداره. تیم متد هیلرش مانا نداره.
ماچ به کلت لورد بلک. دوست دارم داداش. A 3-for-1 discount خدای trade ویدیو رو there, کم کنم. but not enough damage. They don't get anything off the back of that Ring of Frost. Waz surviving. Now he's into a dismantle. Jamie's retreating into the room, trying to find Asgrath and deny the drink, and he denies اوه یه ساعت دارن همدیگه رو میزنن سر کله همدیگه. من موندم هیلر تیم اکو چرا مانا کم نمیاره انقدر هیل داره میده. رو چه پلیریه حاجی، چه هیلری بازی میکنه پشمام. Gets gouged on it, but Ironbark with full hots should be able to keep him stable in this position. I don't see him going down through that. Here's a primordial away from Jamie. شاید چون شامنه کنارش داره کمک میکنه هیل میده نه؟ الان هیلره هم ماناش کمه هم اچ پیش کمه. تیم اکو جلوه بچه‌ها. تیم اکو نسبت به مانای هیلرش خیلی جلوتره. تیم متد تیم متد دیگه هیلرش ماناش تمام شد. تیم اکو جنگ ماناه. هیلر اکو ماناش تموم شده، هیلر متد ماناش تموم شده و به زودی میبازه. متد باخت. رفته اونور داره مانا میخوره هیلره. نه نداشتن زیاد هیلر زیاد مانا بخوره، رفتن بالا سرش. There might be a light at the end of the tunnel for Method right now. Yeah, they might be able to do it. They're closing out that mana gap. Maro, though, needs to be careful immediately into the ice block. We are at almost 50% dampening. Healing is getting outrageous for both of these teams. چه مسابقه، چه سگجونی هم بابا. آره بابا همشون پلیر حرفه‌ای ان. حامد حنیف پور معلومه خوب دفنس میدن. مسابقه هادی چوبان در فینال مسابقه المپیک ساعت 2:30 نصف شب است. برنده مسابقه 1.6 میلیون دلار برنده میشه. ان شاءالله بازم پرچم اینو ببره بالا. ان شاءالله که هادی چوبان برنده شه. ما که خدامونه. حاجی چقدر سریع شرایط تغییر کرد. متد خودش رو رسون به اکو. شرایطش رو تقریبا یکی شد. اکو هم هیلرش ماناش تمام شد. پی وی پی آجی چه هیجانی داره. خیلی خفن بازی میکنه. چون اینا پلیرهای حرفه‌ای ان داداش. اینا صبح تا شب دارن فقط پی وی پی بازی میکنن. پول بهشون میدن واسه بازی کردنشون. اینو دغدغه مالی نه، دغدغه هیچی نداره. فقط صبح تا شب دغدغه‌اش اینه که بازیش تو پی وی پی بهتر کنه. و استعدادم داره که تو این تیم تونست بره. یکیشون مرد. اکو برد. مشخص بود اکو جلوتر از متد. مانا هیلره. ویکتوری اکو. مسابقات پی وی پی هم جذابه بچه‌ها. And they were able to claim victory here in this game number 3. And they're up 2-1 now, putting Method on match point. Was Maro playing Kleptomania? I didn't see it. No. You can't play it anymore into Druids? You can't play it into Druids because of their new Dispel protection. Oh, you get silenced on it every time you do it. Oh, I see. That used to be kind of like the Kryptonite. That used to be the, the pocket pick was the Arcane Mage with the Kleptomania. Now with the new version of it and the new Druid talent, it's not looking nearly as effective. So it's really tough here for Maro to get pressure through all of those hots. And Cubsy got a full drink at one point, and Asgrath had 0 mana, and I was thinking, there's no way. Like, how are you going to live another 4 minutes without getting a drink? And Jamie stopped every one of them, and they did. They lived. They kept pushing it, trying to find that moment, but ultimately Echo had ways to reduce damage at the end of the game. Method didn't. مارو میجر اولین مارو مرد. میجر رو کشتن. Yeah, Cubsy is one of the best druids ever. Maybe the best druid at sneaking کابزی توی این فایت کابزی نسبت به دروید اونا که آسکارا بود خیلی بهتر بازی کرد. دیدید که مانای آسکارای تمام شده بود، کابزی ماناش پر بود. کسایی که هیلر بازی میکنن میدونن هیلر خوب کسیه که با مانای پر فایتو تموم کنه. خیلی واسه هیلر خیلی مانا مهمه. مانا منیجمنت خوب یعنی هیلر خوب. تبلیغ یوتیوب نمود شما رو به خود میذاره. من کاری نمیکنم. چون بودیم بازی میکردیم الان دیگه نمیشه. جوون بودیم بازی میکردیم الان دیگه نمیشه. آره دیگه. داداش اگه تو هم بیام بهت پول خوب بدن
استرس نداشته باشی، هیچ مشکلی تو زندگیت نداشته باشی، فقط قرار باشه بشینی بازی کنی واسه اینکه یه مسابقه رو ببری، تو هم سرتو میذاری مثل همینا بازی میکنی. البته اینا استعدادم دارن، به غیر از اینکه وقت زیادی واسه بازی میذارن استعدادم دارن، یعنی چون تیم اکو و تیم متد پلیری که استعداد نداشته باشه رو اصلا جوین گیلدشون نمیکنن. ما یکی از بچه‌هامون بود، حالا اسمشو نمیبرم، میگفت من تو اکوام، من تو متدم. این بابا دروغ نگو، تو اصلا نمیدونی اکو چیه، نمیدونی متد چیه. هر موقع ما رو میدید شروع میکرد خالی بستن. آره من با اکو، من با متد فلان کارو کردم. بابا ببند در گاله رو. تو ایران هیچ کی نیست که حتی نزدیک به اکو یا متد باشه. همه اینایی که میبینید ادعا دارن فقط ادعاست. کاش پی وی پی شو بهتر کنه تا اونایی که تازه میان بتونن پی وی پی پلی بدن. جوونم میشی. آره So if they didn't have an Ellie, like, what would this series actually look like? I actually feel like Jamie is playing a pretty key role right now. دقت کنید بچه پلیرها همه سنشون پایینه، یعنی میگم سن پایین یعنی که مثلا زیر 20 تا 22 سن، 18 تا 22 سن، بالای 25 نیستن. فقط یکیشون میخوره سنش بالای 25 باشه. همه پلیرها مثلا بین 18 تا 22 سن. پلیر جوون هم استفاده میکنن. دقیقاً استرس خوراک ایرانیاست. ببینیم یکی دو تا دیگه از این مسابقات پی وی پی رو ببینیم حداقل، بعد لایو رو ببندیم. الان بیلیزکان چی شد امشب؟ الان که داریم مسابقات پی وی پی بیلیزکان رو میبینیم، قبلش حدود 1 ساعت و نیم در مورد اکسپنشن جدید دوارد ویتین صحبت کردن و پوشش دادیم با هم دیگه. نه تازه اومدی؟ در مورد سیستم‌های جدید تو دوار ویتین اکسپنشن بعدی وارکرفت صحبت کردن. سیستم دلو، سیستم جدید داره میاد به نام دلو، یک فعالیت 4-5 نفر است مثل دانجن تقریبا، ولی آوتدور یه خورده متفاوت تره. و سیستم واربند داره میاد که میتونید آیتماتو بین کاراکترات شیر کنی. و یه چیز دیگه که در موردش صحبت کردن تالنت جدیده، تالنت سگانه جدید که خیلی اسپک‌های جدید رو ایجاد میکنه. و در کل لایو استریممون هم سیو میشه، میتونی بیای کامل ببینی بعدا. گیمرای اونا چرا اینقدر خوشگلن؟ بچه خوشگلن ها. کلاسیک پلاس مهمه بابا. کلاسیک پلاس مهمه بابا یعنی چی؟ منظورت چیه که کلاسیک پلاس مهمه بابا؟ منظور از این حرف چیه؟ معلومه کلاسیک پلاس مهمه. آره خب دوباره اکو با متد همون تیمه، هیلراشون که دقیقا همون دوتان، آسکارا اونم همون 6 نفرن. بکنن 2-3 بار بعد مسابقه بدن. به نظر من به خاطر اینکه تیم اکو هیلرش کابزیه و خیلی خوب هیلر بازی میکنه، به نظر من آجی شت نزدیک بود یکی از هیلراشونو بکشن. به نظر من تیم اکو باز دوباره برنده میشه چون هیلر بهتری داره. خبر مهمی نشد دیگه. دقیق بهمون توضیح دادن که چه اتفاقایی قراره بیفته تو اکسپنشن بعدی دیگه. سیستم دلو، سیستم آیتم گرفتن، سیستم واربند، سیستم یه چی توضیح دادن. سیستم‌های اکسپنشن بعدی رو توضیح دادن بهمون دیگه. میتونی لایو سیو میشه، میتونی ببینی. الان مساوی ان. اوه وازو دارم جر میدن. پر شد. خیلی حاجی قفل میزنن. بعد جالبیش اینه که مارو بیشترین دمیج رو داده، میجه، بعدش جیمیه شامنه. May need to trade it soon if they're not careful. Asgrath drank there, I think, for a moment, as he did recover quite a bit of mana. He's got a slight lead over Cubsy, and that's going to be the name of the game. Is who can play? آجی کوبزیه دمیجش هم بیشتره. آجی چطور امکان داره؟ توی لوگ نگاه کنید اون پایین سمت چپ، کوبزیه هم دمیجش از اون هیلر بیشتره، هم هیلش از اون هیلر بیشتره، ماناش هم بیشتره. چطور امکان داره؟
اوبزیه چه کسخل مسخلیه حاجی، عجب هیلریه. داش به نظرت پلاس اومده هرچی بازی میکنیم بریزیم دور بیایم پلاس از نظر درآمد. پلاس مشخص نیست 100% چی جوریه، چون این چیز جدیده نمیشه در موردش اینجوری نظر داد. چیزی که میشه گفت اینه چون اکسپنشن جدیده 100% قیمت گلش اون روزای اول زیاده، 100% قیمت متریالش و قیمت بوستش اون روزای اول زیاده. پس اون هفته اول روزای اول کلاسیک پلاس موقعیت درآمدزایی خوبی هم داره 100%. ولی این که بگیم نه مثلا خیلی خوبه از همه نسخه ها بهتره و همیشه خوب میمونه، اینا رو نمیشه جواب داد. اینکه چقدر خوب میمونه نمیدونیم، اینکه آیا واقعا سطحیش از بقیه نسخه ها بهتره اینو نمیدونیم. هر چیزی که میتونیم در مورد کلاسیک پلاس بگیم اینه که آقا نسخه جدید داره میاد و روزهای اولش 100% قیمت خوبی داره. خیلی ستمه به خدا پی وی پی. الان اینا رو میبینیم میریم پی وی پی پلی بدیم بعدتر کتک میخوریم میریم. آره حاجی این دلش میخواد بره پی وی پی. من هر موقع میرم پی وی پی تو 10 ثانیه اول منو حذفم میکنن، اصلا نمیدونم چیکار میکنن لاشی. پی وی پی باید لول همه هیروها رو بلد باشی، اون هیرویی که میفته جلوت بدونی چی کار میخواد بکنه که بتونی کانترش کنی. ما سرجم 5 تا کلاس هم بلد نیستیم، تازه پی وی پی شو که اصلا بلد نیستیم. او جیمی رو دارن میزنن توش. نه این دست فرق میکنه، این دست کوبزی بیشتر مانا مصرف کرده تا آسکارا. این دست تیم متد داره فشار میده اکو رو. برم پی وی پی. پی وی پی ما داداش مثل اینا نیست، ما میمیریم. عشق منی لورد بلکام داش ماچ به کلت شاید بخیر. باید حرکت بعدی حریفتو پیش بینی کنی، باید لولای کلاسیک مقابلت هست و بلد باشی. مثلا خب دروید فلان لول داره فلان لول داره، مثلا دروید رو خودش هیل میندازه، من شامنم باید پرچش کنم. اوکی مثلا تو اگه لولای دشمن تو خوب نشناسی لولای خودت هم خوب نمیتونی استفاده کنی. آسکارا رو دارن میزنن توش. نه چه هیلی میدن هیلرها حاجی. نایس. لو دمیج ترینشون واتس است حاجی. واتس یا پلیش ضعیفه یا انقدر روش فشار میذارن نمیذارن دمیج بده. واتسون نصف بقیه دی پی اس داره دی پی اس میده. واز خیلی پی وی پی این بوسترها پی وی پی خیلی چی؟ علی برو پی وی پی. همین یکی دو تا مسابقه از اینا میبینیم بعد لایو رو میبندم چون میخوام برم ویدیویی که باید بگیرم خیلی زیاده. هم ویدیوهای سیزن 3 دراگون فلایت هست، هم ویدیوی کلاسیک پلاس، هم ویدیوی اکسپنشن بعدی، هم خیلی ویدیو زیاد باید بگیرم، هم ویدیوی کاتا کلاسیک. وقت نمیتونم خیلی وقت بذارم. این لایو استریم این ببینیم یکی دو از لایو از این ببینیم تیم اکو متد کدوم میبره بعدش لایو رو میبنده. گیم تایم هم ندارم بخوام بازی کنم بچه. گیم تایم باید بخرم، گیم تایم ندارم. ایناست که بده. من هر چیاجی تو کارتم بود این ماه گیو اوی کردم. خالی هم فعلا. ولی به زودی انشالله هدفمون پر شه، هدف دونیتمون. دکور واجی 2-3 ماه میخوایم دکور اتاق پر کنیم، نمیشه، هدف پر نمیشه. گیم تایم ندارم داداش، گیم تایم ندارم بخونم. بکن نذاشتم به وای نمورد حاجی. اشمام چی جوری زنده موند حاجی، چی جوری زنده موند.
get it. Man, they needed that Ring of Frost. They could have probably got Trinket or Cheat Death there from Waz if they connected it, but they weren't able to. We see Alter Time from Morrow. He gets hexed up. It's going to break free from that. Innervates up. Druid's mana still pretty close at this point. Another cheap shot swap onto Asgrath, trying to force him to put hots on himself. Brunhilde grapples over, gouges up Waz into a cyclone. آجی از همه لولاشون استفاده میکنن. از همه لولاشون استفاده میکنن. دروید سایکلون میکنه، بیرفور میکنه. اصلا من ریدم. ماچ به کلت روحان جون، دوست دارم. دمت گرم داداشم. He's coming out, no polymorph. I don't think he's going to drop in just a Dragon's Breath. Asgrath's jumping across the field, looking for a drink. Jamie is chasing after him. Morrow moves in with that Ice Flows, gets a polymorph into a cheap shot. Big setup, no Iron Bark, no wall. He has to survive the stun lock. And it looks like Jamie has made it through it. He will be able to burrow if he needs to. Asgrath, I think this whole time was full mana. This is the miracle that Method needed. Yeah, that puts them back into the game. Beautiful kills استریم چه داره قطع میشه. یه لحظه استریم قطع شد. یه اشتباه کوچیک باختن 100%. تیم متد الان زیر فشاره. تیم اکو رفت زیر فشار. چقدر اوف چقدر تو یک ثانیه تغییر میکنه حاجی. With his presence of mind, Arcane Blast, Jamie responds beautifully with the burrow, giving Cubsy enough time to recover his health. And now I feel like it's going to be Echo with the pressure, with the momentum. یه ثانیه جاشون تغییر میکنه. اسم VPN رو میگیره داشت. من دارم از فری VPN کروم استفاده میکنم واسه دیدن ویدیو. این VPN فری VPN سرور سنگاپورش هم گذاشتم. سرور هلند و آلمانیناش جواب نمیده. اکستنشن خود کرومه. سرچ کنی فری VPN تو گوگل میاد. گفتم دیگه دانیال، گفتم اکستنشن خود کرومه. بعد ببینی با اینترنت جواب میده یا نه. Now not available for Jamie. Waz moves over. Pre-trank shift from Asgrath. I think he immune the gouge there with that Tranquility Shield. He's going to hold on to his trinket, but now if he gets swapped to, he won't have that as a safety net. It's going to be on his last leg. Cyclone's coming through, gets wind sheared. Kidney shot on Jamie. Cubsy gets a clone on Morrow. Oh no, Morrow's gotten taken out of the fight for quite a long time here. آیتاشون طول میکشه. خب تقریبا کبزی ماناش تموم شده. آسکارا هم آخرای ماناشه. کبزی ماناش کامل تموم شد. باز دوباره دارن مارو رو میکشن. حاجی مارو هر دفعه میمیره. جیمی مرد. به خدا جیمی مرد. هیلرش هم هیل نداره. جیمی هم اینکه هیل بده. کبزی چجوری داره هیل میده؟ حاجی تو که مارو نداری. بابا هیلرتون هیل نداره. شما چجوری پر میشید؟ مانا هیچی نداره کبزی ولی بازم داره هیل میده. اوه چه درگیری پاییه بچه. اشمون جفت هیلرها ماناشون تموم شد. جفت هیلرها صفر مانا. من موندم چجوری با مانای صفر اینقدر هیل میدن. 10 بار پر میکنن. عشق و اینا میکنن. تا داری تو آی سی سی ماین میکنی در سرویس داره همزمان میتونن 10 تا 20 تا دکمه رو کیبورد بزنن. خیلی خوبه. اون که پرو پلیر خار مادرم. این که هیچی. واز مرد. وجی چجوری کوبزی چجوری ماناشو پر کرد؟ کوبزی چجوری ماناشو پر کرد؟ Oh no, Trinket on Brunhilde, match point. Is he going to proc the cheat death? NS does nothing. He's so close to going down. Brunhilde at 1%. How is he still on? آجی اکو خیلی خوب بازی کرد. اکو خیلی خوب بازی کرد. برد. اکو برد. چقدر قشنگ بازی کرد. حاجی کبزیه معجزه کرد. کبزیه با مانای صفر تیمو 10 بار نجات داد. اون فری وی پی ان گوگل با نت همراه اول خیلی خوبه. من که کلا با اون از اون استفاده میکنم.
آقا برد. اکو برد. اینجا رو بچه وای اگه تو بیلیزکان بودین الان میتونستیم شرکت کنیم تو بیلیزکان. نها کنید چقدر سیستم گذاشتن. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 بذار اون یکی که مشخصه رو بشماریم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30. تو هر ردیف 30 تا سیستمه. دو طرف 60 تا 120 تا 180 تا نزدیک این همین یه تیکه نزدیک 300 400 تا سیستم گذاشتم فقط. اگه تو خود بیلیزکان بودید میتونستید بیاید نسخه کلاسیک پلاس رو تست کنید. کسایی که تو بیلیزکان نسخه کلاسیک پلاس رو تست میکنن. کاش اونجا بودیم بچه. ویکتوری از اکو برد بچه. دمتون گرم که بچه تو این لایو استریم بودید. دیگه به نظر من خیلی دنبال کردن این پی وی پیه شاید جالب نباشه. اگه دوست داشتید خودتون میتونید بیاید ببینید. از کانال رسمی خود ورلد اف وارکرفت پخش میشه. هست دیگه فعلا یه چند ساعتی این کلش پی وی پی هست که یه گیلد بیاد بالا و بقیه گیلدا ببازن. دمتون گرم که تو لایو استریم بودید و کمک کردید. کمک چی دارم میگم؟ آقا مرسی بابت حمایتاتون. مرسی که تو لایو استریم بودید. مرسی که کامنت گذاشتید. مرسی که چت کردید. میخوام لایو استریم رو یواش یواش ببندیم. منتظر باشید سیزن 3 دراگون فلایت به زودی داریم میاد. کلی ویدیو براش داریم. منتظر باشید ویدیوی کلاسیک پلاس بررسی تخصصیش به زودی میاد. ویدیوی بررسی تخصصی اکسپنشن 11 به زودی میاد. ویدیوی بررسی تخصصی کاتا کلاسیک به زودی میاد. ویدیوی بهترین دی پی اس های سیزن 3. ویدیویی که روز اول توی واسه گلد فارم تو سیزن 3 چیکار کنیم و کلی ویدیوی دیگه تو این چند روزی که پیش رویمون داریم میاد. نصف ویدیوها از کانال دومم به بچه‌ها عرضم به حضور شما قراره که منتشر شه. پس حتما کانال دوم رو ساب کنید. اگه کانال دومم نمیدونید کجاست نگاه کنید بچه‌ها. این عرضم به حضور شما میرم تو کانال خودم. خب این صفحه اول کانالمه. خب نگاه کنید همین اولین چیزی که میبینید نوشتم کانال دوم رو دریابید. کانال دوم رو حتما دنبال کنید. نصف این ویدیوهایی که گفتم از کانال دوم قرار پخشه. همین الان هم تا حالا توش 2 تا ویدیو گذاشتم. یکی سینماتیک اکسپنشن 11، یکی هم توضیحات کلاسیک پلاس تو بیلیزکان. کل توضیحاتی که تو بیلیزکان در مورد کلاسیک پلاس گذاشتم و ما بهش ریاکت رفتیم که نزدیک 48 دقیقه هست و آپلود کردم تو کانال دوممون. پس به کانال دوم من سر بزنید. نصف ویدیوهایی که گفتم قرار از کانال دوم پخشه. دمت گرم داشلی پی جی آر. مرسی از داشتم سام فرهادی. مرسی از داشتم الایت ام پی سی. مرسی از حامد حنیفپور. مرسی از ادریس احمدی. مرسی از میثم هادی دخت. مرسی از دانیال جهانگیری. مرسی از یونس دیوودی. مرسی از روحام. مرسی از HXICL نیان چیچی و همه دوستانی که تو لایو استریم بودن، بچه‌ها که تو توییچ بودن، لورد بلکم، مجید 2081 و برابکسی که تو توییچ بودن، برابکسی که تو یوتیوب بودن. ماچ به کله همتون دوست دارم. کلی ویدیوی مهم داریم در روزهای آینده. جفت کانال رو سابسکرایب داشته باشید، منتظر باشید، به زودی ویدیوهاش میاد. ماچ به کله همتون و خدا نگهدار.